سلام، خوش اومدید در گیم شو و یه قسمت دیگه از فستیوال تابستونی گیمینگ. خب بچه‌ها، همونطور که توی قسمت قبلی این فستیوال گفتم، جف کلی داره یه برنامه خفن سامر گیم فست میذاره و هی داره چیزای خفن رونمایی میکنه. دیروز پرو اسکیتر بود، امروز یعنی دیشب یه ویدیو گذاشته که من هنوز خودم ندیدم. حالا توضیح میدم چرا هنوز خودم ندیدمش، ولی خب دیشب ساعت 7-8 بود یه ویدیو گذاشت با این عنوان: اولین گیم پلی از پلی استیشن 5 رونمایی از آنریال انجین 5. واو پسر، یعنی تا الان خودم خیلی گرفتم که نگاهش نکردم. و حالا توضیح میدم که چرا همون موقع نمیذارم. 3 تا دلیل داره. یکی این که من اینترنتم اونقدر قوی نیست که مثلا همون موقع بشینم نگاه کنم برای شما آپلود کنم، هم رو آپارات هم روی یوتیوب. خب برای همین میذارم همین صبح که نور خوب باشه، سر فرصت بشینم نگاهش کنم و قشنگ با حسال بشینیم با هم دیگه حالشو ببریم. و یکیش اینه، یکیش هم دیشب داشتم ویدیوهای فینال فانتزی و قسمت آخر همین استریتس آف ریج 4 رو براتون آماده میکردم و خب میگم اینا طول میکشه ادیت کردنش و اینا، برای همین گفتم بذار فردا دیگه سر حال بشینیم. امشب هم که پنجشنبه باشه، از دوره جزئی از این سامر گیم فست، یعنی استیت آف پلی پلی استیشن هم شده جزئی از این سامر گیم فست که قراره یه ویدیو 18 دقیقه‌ای از گیم پلی گوست آف سوشیما، 18 دقیقه از بازی که من هایپ ترین بازی امسال برام، حتی لاست آف اس هم بالاتره، حتی از سایبرپانک هم برام بالاتره. گوست آف سوشیما خیلی دوست دارم ببینم چیکار میخواد بکنه. دم جف کلی گرم که اینقدر خفن داره به اون حال میده توی این تابستونی که هنوز نیومده، هنوز تابستون نشده که، ولی خب خیلی دارن حال میدن به اون. به حال این ویدیوها بریم با هم دیگه نگاهش کنیم طبق معمول. و اینا هم بدونید تمام ویدیوهایی که توی سامر گیم فست چیز کنه من پوشش میدم حتما. حالا دیر و زود داره ولی قطعا میذارم. بریم ببینیم چیکار کردن تو این یکی که مطمئنم یه گیم پلی خفن از پلی استیشن، یعنی اون چیزایی که من تو پادکستم گفتم بهتون اولین گیم پلی که پلی استیشن بذاره ورق برمیگرده. حالا ندیدم هنوز، ولی خب به هر حال هایپی که دورش بوده رو دیدم ملت دارن خودشون خفه میکنن که عجب چیزی و اینا. بریم ببینیم چیکار کردن، ترجمه میکنم براتون و بعدش اگر چیزی بود حالا تحلیلش هم میکنیم. به هر حال بریم. سامر گیم فست، آینده رو بازی کنید. دقیقاً آینده. شوکیس اپیک گیمز. دوستان که نمیدونن اپیک گیمز آنریال انجین، خیلی این شرکت رو با Hello, I'm Brian Karras, technical فورتنایت director of graphics here at میشناسنش. Epic Games. Hi, I'm Jerome Plateau, art director of the special project. A few years ago, we got together as a team and brainstormed where we thought we could push forward the state-of-the-art in real-time graphics. There were 2 key areas that stood out. این کارگردان The هنری، first, dynamic global illumination. Beautiful کارگردان bounce lighting تکنیکال و هنریه. instantaneously. I don't have to be constrained to do a game where the world has to be static, and I'm able to iterate a lot faster. And we call this new system Lumen. We're about to show you what it is capable of. But first, there was another area یه قابلیت that we جدید thought داره we could انجین push forward. آنریال Truly انجین، virtualized لومن، geometry. سیستم The artist wouldn't have to be نورپردازی concerned جدیده. over poly counts, draw calls, or memory. We could directly use film quality assets and bring them straight into the engine. And that's a big deal for artists. یه I just ویژگی want دیگه to هم be able هست، to import my اینکه ZBrush شما model, میتونید my تکسچرها photogrammetry و scan, my پالیگان CAD هایی data, با without wasting کیفیت any یه time فیلم optimizing, مستقیم creating وارد melodies, بازی or even کنید. lowering the quality to make it hit frame rate. In the end, that's what it's all about. Art that just works. And we call this new technology Nanite. Here نانوی، is the اسمش future of نانویه. Unreal Engine running live آینده on PlayStation 5. پلی استیشن Awesome. 5 Let's take a look at it. ریل تایم، دقیقاً در روی پلی استیشن 5 اجرا میشه. This has to be the right way. این بعد مسیر اون این طرفی باشه. اوه اوه اوه، اینه نسل بعد. اوه، نور پردازی رو ببین. Before we continue, let's stop a moment and take a look at some قبل of از اینکه the ادامه key بدیم features of this ببین یکم demo. به این صحنه نگاه کنیم. Much of what you see was built with Quixel Megascan assets, but instead of using the game versions, we used the cinematic versions, which would typically only be used in film. There are around 1 million triangles دیگه each. تکسچرهایی که استفاده کردیم دیگه تکسچرهای گیمینگ نیستن، تکسچرهایی که تو فیلم‌های سینمایی برای رندر فیلم‌های مثلا اونجر و اینا استفاده There are over a میشه. billion triangles of source geometry in each frame that بیش Nanite از crunches down بیش از losslessly 2 to around میلیارد 20 million drawn مثلث، یعنی اون triangles. توی این صحنه داریم What می‌بینیم does that ما. many triangles look like? اینجوری This isn't noise. These are the که اینا triangles, each a نویز different نیستن، color,
میگه اینا Most are so تعداد small that they مثلثایی look که توی این like صفحه noise. اسپاش Nanite داره. achieves ببین detail کل down to the تصاویری که pixel, ما توی 3D which می‌بینیم means triangles از are often the مثلث‌های size of ریز ریز pixels. تشکیل شده و این This amount of میلیاردها geometric مثلثه. detail requires shadows to be pixel accurate as well, and Nanite can do that too. پیکسلیه. دیگه Speaking of lighting, all of the lighting in this demo is completely dynamic. With the power of میگه حالا Lumen که that از even includes نورپردازی multi-bounce صحبت global کردیم تمام illumination. نورپردازی اینجا No light داینامیکه، maps, یعنی no baking here. کاملا ری Without تریسینگه. GI, all of that beautiful lighting is gone. With Lumen enabled, we can move the light وقتی and the bounce اینیبل changes میکنه اون instantly. لومینو ببین با حرکت آفتاب ببین Okay, let's فرق keep going. میکنه اون صحنه که توش هستیم. یعنی اگه بازی چرخه روز و شب داشته باشه دقیقاً محیطای بازی با اون چرخه روز و شب از تو تغییر میکنه، We've made ثابت some نیست. great additions to our audio system as well. Convolution reverb allows us to measure reverberation characteristics of real spaces, خب like actual caves that we sampled, حالا داره and درباره reproduce them صدا in virtual صحبت میکنه. اون spaces. تکنولوژی که گفتم پلی Sound استیشن field داره. rendering allows us to record and play back spatialized audio. میگه کاری میکنه که شما حس میکنید توی اون غارید، تمام سورس های صدایی رو حس میکنید انگار که توی All of اون this adds up to a فضای more immersive غار هستید experience. و همه اینا کمک کنن که شما ایمرس بشین، غرق بشین تو محیط اون بازی. حالا کیفیت این ویدیویی که من دارم مقدار پایینه، نسخه با گرافیکش دیگه خودتون نگاه کنید. این چیزی که دارید میبینید کیفیتش اومده پایین چون تبدیلش کردم. This swarm of bats was created with our Niagara effects system. Particles in Niagara can now talk to one another and understand their environment like never before. خب میگه این چیزا دیدین رفتن تو هوا، این خفاشا اینا یه چیز ساخته شده نبوده. میگفت اینا کاملا Also added a نسبت ton به of new محیط اطرافشون functionality to run آگاهن. fluid simulations like you see in the water below. حالا داره شبیه ساز آب رو میگه ببینید این میزان شبیه سازی آبمونه، مایعات. The demo runs on our chaos physics system. Here we are using it to accurately simulate the rigid bodies of the falling rocks and the cloth of her scarf. در رابطه با چیزشون صحبت کرد، سیستم فیزیک و اینکه این پارت ذرات سنگ که میریخت پایین اینا کاملا فیزیک دارن همشون، اینجوری نیست که انیمیشن باشن، طراحیش باشه، کاملا نسبت به این محیط که شما داری می‌بینی، این جیومتری که حالا توی Now اصطلاح that the بهش میگن environment is so داره complex, طبق اون we needed واکنش to نشون greatly میده. improve our animation systems to adapt. We've added predictive foot placement and motion warping, which dynamically modifies IK and body position to look more natural. For the character to more realistically interact with the environment, we've added the ability to trigger seamless contextual animation events, like her hand on the door. Sounds promising. مثلا این دستش که میذاره روی در، ببین این دستش که میذاره روی در میگه این یکی از تکنولوژی جدید ماست که Dynamic GI is واکنش amazing, نشون not میده just به for محیط speeding up اطرافش، iteration, اون but also for آبجکت. its impact on gameplay. یا مثلا وقتی از دیوار بالا Any light میره source can move while still به having صورت beautiful bounce خیلی lighting. نرم اون انیمیشن های گرفتن Dynamic در دیوار اتفاق illumination میفته. means specular as well, which you can see on all the metal surfaces. ببین You can even see the داینامیک Niagara-powered نورپردازی bugs داینامیک reacting to یعنی light. متغیر. ببین روی ظروف Lumen که not نور only میندازه reacts to moving بازتاب light میکنه، sources, تا but نور also ننداخته changes روش in geometry. هیچ بازتابی نداره. ببین الان ببین سنگا که میریزه پایین نور میاد تو. اینا توی قدیم وجود نداشت. نسل گذشته اینا باید Remember we از mentioned قبل high poly یه نور assets? اونجا This میذاشتن. statue was imported directly from ZBrush and is more than 33 million triangles. No baking of normal maps, no authored LODs. ببین داره میگه این مدلی که داره میبینین مستقیم از برنامه زیبراش اومده، یعنی فقط مدلینگ انجام شده، And we نور can do more than a پردازیش single statue. کاملا داره There are ریل تایم nearly انجام میشه. 500 اینجوری نیست که ما of that تعیین exact کنیم چه statue جوری نور at بهش the same بخوره. detail level placed in this room for a total of over 16 Wow. billion triangles from statues alone. واو. ببین نور روی هر کدومش که میفته واکنش به نور Over this میده. entire demo, there are hundreds of billions of triangles. میگه میلیاردها، تریلیون ها، بیلیون یعنی میلیارد. خب این خیلی وقت نمیدونن، میگن بیلیون که میگن بیلیون یعنی میلیارد به انگلیسی. ولی اینجا میگه تریلیون، یعنی تریلیون ها مثلث به هم پیوستن تا این So with Nanite, you چیزای have مثلثی limitless وجود بیاد. geometry, and with Lumen, you have fully dynamic lighting ببین and global ببین illumination, قشنگ all اینا running on a PlayStation 5. all running on PlayStation، میگه همش رو PlayStation 5 و ریل تایمه. این نورا اینجوری نیست که اینا طراحی کرده باشن اینجوری بخوره. اون آبجکت باز میشه و منبع نور نسبت به محاسباتی که انجام میده این نتیجه رو بهمون میده. واو.
پسر واو. نمیدونم سی فریم یا 60 فریم. سی فریم. اینو من قبول میکنم سی فریم. اینو من قبول میکنم سی فریم. It can stretch all the way to the horizon. واو. و اینجاست که SSD میاد وارد میشه. واو. محیط‌های بزرگ. اولی شت. بسر ببین این دقیقا اون چیزی که بهتون گفتم چون SSD سریعه این چیزا داره سریع لود میشه. ببین با چه سرعتی داره لود میشه. Time to see what's next. وقتش که ببینیم بعد next چیه، بعدش چیه، یعنی آینده چیه. Unreal Engine دمش گرم. من اینا رو یادم رفته بود. من فهم گفتم آره خود پلی استیشن میاد میتره کنه. Unreal Engine 5 اعلام شد. ایوه. ببین Unreal Engine 4 الان ما بازی فاینال فانتزی 4 فاینال فانتزی 7 ریمیک داریم بازی میکنیم با Unreal Engine 4 درست شده. کینگدم هارت 3 با Unreal Engine 4 درست شده. There you go, the Unreal Engine 5 is real, and that was the first real-time footage of something running on the PlayStation 5 real as well. time. اینا کاتسین نیست. Amazing day I think for gamers to get a glimpse at where games are going next, and now it's my honor to be joined by three guys from Epic to talk a little bit about today's announcement. Of course, we've got Tim Sweeney, Kim Laberry, and Nick. Tim Sweeney raised the Epic. Guys, thanks for joining me here virtually. This is a really big and exciting day. I mean, I think I'm just so blown away when I saw this footage about what UE5 can do. And Tim, this is, I know, a special moment for you to have, you know, put a 5 on this Unreal Engine. I remember the first time you showed me the original Unreal Engine. I think it was like 1996 at E3. At a Marriott از گذشته‌اش صحبت می‌کنیم. میگه یادت اون اولین باری که در سال 1993 بهم اولین Unreal Engine نشون دادی؟ میگه باور میشه این چیزی بود که اون موقع من نشون دادی و حالا الان رسیدیم به اینجا. What does this mean to sort of the company right now to be able to, you know, debut the first PlayStation 5 footage but also, you know, introduce, این چه داره که شما بودین که اولین نمایش از گیم پلی پلیستیشن 5 رو نشون دادید. Generational leap or more in technological capabilities, and the hardware that Sony is launching is absolutely phenomenal. Not only an unprecedented amount of graphics power, but also a completely new storage architecture that blows past architectures out of the water, and it's far ahead of even the state of the art. خب به خاطر که داریم میریم نسل بعد یه پرش نسلی داره اتفاق میفته و نه تنها فقط گرافیک بلکه SSDش که ما رو ترکونده اصلا سرعت این SSD. Photorealistic scenes, they're indistinguishable from reality. و اینقدر دیگه گرافیک رو بالا رفته که indistinguishable from reality، یعنی غیر قابل تشخیص از واقعیت. Features needed to achieve complete realism. But the other big problem is just the cost and time it takes for an artist to create a major new piece of content for a next generation game. And so Unreal Engine 5 attacks both of those problems. We have the nanite system for virtual geometry, enabling sub-pixel geometry, which is imperceptibly different from the میگه ما تو نسل برای ما دو تا مشکل بزرگ داریم توی بازسازی. یکی هزینه که برای ساخت صحنه‌های خیلی خفن استفاده میشه و یکی هم خب اون چیز گرافیکی دیگه هزینه، یعنی چی میگن هزینه‌هایی که میزان قدرت گرافیکی رو مصرف میکنن. میگه ما با این دو تا مشکل روبرو بودیم ولی خب دو تا راه حل براش گفتیم. راه حلش یکیش این نورپردازی اتوماتیکه و تبدیل شدن آبجکت هایی که ما مدلینگش رو میسازیم اتوماتیک تبدیل میشه
نور پردازی میشه و صاحب میگه به شدت واقع گرایانه میشن، اما اینجوری نیست که بخواد یه تیم خیلی بزرگ بخواد روش کار کنه که بشه این. اینا همه چیز به صورت کامپیوتری اتوماتیک انجام میشه و هزینه ها میاد پایین. هزینه که میگیم بچه هزینه پول یه چیز، یکی هزینه مصرف از قدرت گرافیکیه، اینکه اون هزینه ها کجا بهینه تر مصرف بشه. Okay, so Nanite is a نانای حالا میخواد در سیستم نانای صحبت کنه. That lets us get down to almost sub-pixel levels of detail on the screen. You know, it's possible because we have a new generation of hardware that really allows us to put loads and loads of triangles at the screen. And we thought that we'd come up with a new technique that allowed us to be able to create content in a similar way to the way that they do on movies today. So in fact, when you look at that demo, all them assets, Nana is basically ingesting all the movie quality assets from Quixel to make that scene. And the artist doesn't even have to think about it. They can move rocks and mountains and statues wherever they want in the scene and not have to worry about triangle costs anymore. Lumen, the global illumination system. ببین میگه کیفیت این آبجکت های تو محیط هم دیگه از تکسچر ها و اون آبجکت های گیمینگی ما استفاده نکنیم، از چیزای استفاده کنیم که تو سینما داره استفاده میشه. میگم اصلا یه چیز فرای گیمینگ دیگه قضیه. و فرقی که داره اینه که هزینه‌ای که روی کارت گرافیک داره، اون فشاری که مصرفی که از سیستم گرافیکی میکنه تفاوتی نمیکنه. کاملا یه چیز با جزئیات و خیلی واقع گرایانه نشون میده بدون که نیاز داشته باشه خیلی هزینه کنن روی گرافیکش. هزینه که میگم بچه‌ها هزینه پولی نیست، هزینه این که از مصرف از قدرته. Nick, can you maybe talk a bit about how that's sort of manifesting itself in this demo? I assume some of, you know, those improvements in Ps5 are enabling types of things that just weren't possible in previous generations. So the artist to build ویژگی‌های که پلی‌استیشن 5 تاثیر داشته تو این کار. Would have been impossible before. There are tens of billions of triangles in that scene, and we simply couldn't have them all in memory at once. And so what we end up needing to do is streaming in triangles as the camera is moving throughout the environment. And the I/O capabilities of PlayStation 5 are one of the key hardware features that enable us to achieve that level of realism. حالا ببینید استاپش میکنم دیگه، از اینجا بخوام استاپ کنم گوش کنم استاپ کنم تا اینجوری نخوام وسط حرف خودم بفهمم چی دارم میگم. ببین دقیقاً اینجا بحثشو گفت که جف کلی بهش گفت که SSD که خب مارک شنیدیم در مورد SSD صحبت کرد و اینکه چه انقلابی میتونه توی ساخت بازی ایجاد کنه. گفت آره ما قبلا وقتی بازی ساخته میشدن مموری یعنی حافظه‌ای که داشتیم، اون رمی که داشتیم، رم که بتونه اطلاعاتو سریع بفرسته به CPU و GPU محدود بود. اما حالا اینجا ما با این SSD سریعی که پلی‌استیشن 5 ساخته میتونیم استریمینگ دیتا، یعنی میزان اطلاعاتی که وارد میشه تقریبا نامحدود میشه با این SSD. برای همین ما میتونیم این میزان از تکسچرها و این مثلث هایی که میگه، این آبجکت هایی که میگه مثلث، این آبجکت ها انگار کوالیتی سینماتیک دارن، یعنی انگار از اون چیزایی که تو فیلم های هالیوودی استفاده میشه. چون اونا حجمش زیاده دلیل برای نیست که نتونه. اینور ما یه سیستمی داریم که یه CPU GPU داریم که میتونه اونو پردازشش کنه، پردازش انجام میشه، ولی خب نیاز داریم که دیتا استریمینگ یعنی میزان اطلاعاتی که وارد اون CPU و GPU میشه سریع باشه و SSD پلی‌استیشن 5 این قابلیت رو برای ما فراهم کرده که بتونیم این اطلاعات رو دیگه با سرعت، اینو قبلا توی اون ویدیو مال خود توضیحات پلی‌استیشن 5 توضیح دادم که این قضیه دیتا استریمینگ چیه. Yeah, no, it's stunning to see that, and I think also, you know, the global illumination. I think people have, you know, heard that concept before, but now, you know, really manifesting sort of in real time in that environment with, you know, the flashlight or some of the other, you know, lighting scenes. Can you guys maybe break down sort of global illumination نور پردازی عمومی؟ خب حالا بهمون بگو حالا این بازی‌ها که global illumination یعنی چی بچه‌ها؟ یعنی اینکه شما یه منبع نور گلوبال دارید، یه منبع نور اصلی دارید و دیگه اون منبع نور خودش نسبت به آبجکت هایی که در برابرش قرار میگیرن، اون آبجکت ها که میگن یعنی اون کوه ها، چه میدونم ماشین ها، شخصیت ها، هر چیزی نسبت به اون چیزی که جلوی اون آبجکت هایی که جلوی اون نور قرار میگیرن واکنش نشون میده اون نور، بدون اینکه نیاز باشه که اون سازنده ها چیزی رو چیز کنن، یعنی هیچ چیزی رو تعیین کنن. قبل از اینکه ری تریسینگ و این گلوبال ایلومینیشن اینا بیاد، سازنده تعیین که آقا این نوره بیاد بخوره به این جسمه این شکلی بشه سایه‌اش، یعنی دقیقاً همه اینا از پیش تعیین شده بود
ولی و این هزینه بر بود. این بعد یه نفر، یه آرتیست، یه مهندس نرم افزار نویسی اونجا میشه اینا رو بررسی میکرد نسبت به اون میزان حافظه‌ای که دارن، نسبت به اون قدرت پردازشی گرافیک و سی پی یوشون، اینا رو محاسبه کنن تا یه صحنه کاملا خوب به دست بیاد. ولی الان این کاری که میگه گلوبال ایلومینیشن جدیدی که اینا استفاده کردن به اسم لومیا که میگه، حالا نمیدونم، این کمک در ترکیب با اون سیستم نانای که میگه اون آبجکت های با کیفیت سینمایی، در ترکیب با اون دیگه قرار نیست کسی بشینه برای این نور گلوبالی که اون بالاست تعیین کنه که وقتی میخوره به یه چیزی چه واکنش نشون بده. نه، اون خودش اتوماتیک محاسبه میشه توی پردازنده ها و این از هم هزینه تولید کم میکنه، هم از هزینه که رو وقتشون داره. یعنی وقتشون میتونن بسپارن روی چیزهای دیگه به جایی که بیان وقتشون بزنن که حالا این نوره چه واکنش نشون میده. خب حالا این مثل خودش توضیح بده. Well, you know, first of all, this enables a much wider variety of games to have very realistic responses to light. You know, everything from large-scale open-world types of games, you know, with day-night cycles, making seamless transitions from indoor to outdoor. It's it makes lighting one of the things that the developers don't have to worry about. ببین دقیقاً چیزی بهتون گفتم. میگه این تأثیری که داره اینه که سیستم نورپردازی توی بازی‌ها داینامیک میشه. داینامیک یعنی اینکه متغیر میشه، به خصوص برای بازی‌های اوپن بورد که یه محیط باز دارن با چرخه شبانه روز و حالا دیگه اینجوری نیست که فقط یه آفتاب توی آسمون بره بالا و بیاد پایین. یعنی قضیه دیگه این نیست. قضیه اینه که کاملا اون نوری که از اون آفتابی که تو مثلا بازی مثل اساسینز کرید، حالا اساسینز کرید که گند زده ولش کن، اصلا نمیخوام اسمش بیارم، تو هورایزن زیرو دان 2 مثلا اگه این آفتاب داره مثلا میره، دارم مثال میزنم، هورایزن زیرو دان 2 با آنریل انجین ساخته نشده، حالا نمیخواد بریم نه اون با آنریل انجین ساخته نشده، دارم مثال میزنم. این داره توضیح میده که دیگه این چرخه شبانه روز دقیقاً روی محیط‌های داخل، محیط‌های بیرون کاملا چیز داره، به صورت داینامیک و اتوماتیک داره انجام میشه و دیگه سازنده‌ها نیاز نیست نگران این باشن که خب حالا نورپردازیش اونجاش خراب شد، اونجاش اشتباه شد یا هر چیزی. And you know, it's a freeing technology. Not only does it mean more real-time lighting in games, but it also means there's a large set of problems that were very tricky in the previous generation that developers just don't need to worry about. And so I think you're going to see a much wider variety of types of games. Taking advantage of lumen and taking advantage of nanite. And one of the core elements of every new generation transition is new hardware capabilities with an order of magnitude improvement over previous generations enable entirely new types of games to develop. و خب همون چیزایی که بهتون گفتم گفت و این نه تنها توی قضیه نورپردازی‌ها تاثیر داره، اینکه خیلی از مشکلاتی که سازنده موقع ساخت بازی‌ها مثلا میومدن چه می‌دونم یه محیط اوپن ورلد رو می‌ساختن بعد یه مشکل ایجاد می‌شد توش و حالا مثلا خودشون دستی درستش می‌کردن. میگم بعد دیگه این مشکلا میره و نه تنها ایناست، درهای جدیدی رو برای ما باز میکنه که بازی‌های جدیدی بسازیم که تاکنون ساخته نشدن، بازیایی که به خاطر تکنولوژی کنسول قبلی نمیتونستن ساخته بشن و حالا میتونن ساخته بشن. The battle royale genre didn't even take off until the current generation, where you finally had enough computing and graphics power to enable a 100-player game, you know, with very, very high fidelity encounters. And this new generation of technology that we're building with Unreal Engine 5 and that Sony's empowering with PlayStation 5 will enable entirely new types of game experiences. میگه مثلا ما یه نسل قبلتر چیزی مثل بتل رویال نمیتونستیم بیاریم، ولی با قدرت گرافیکی و پردازشی این نسل تونستیم اون سبک بتل رویال رو بیاریم که 100 تا پلیر توی اون محیط با اون بزرگی و زندگی و اینا به صورت آنلاین با هم بازی کنن. و حالا با قدرت آنریل انجین 5 بر روی پلی استیشن 5 ما میتونیم باز هم اینو ببریم جلوتر و چیزهای جدیدی بیاریم. الان ببینید ما بتل رویال نداشتیم و حالا به این فکر کنید که چه چیزایی میتونه به وجود بیاد. میگه هنوز نمیتونیم حتی پیش بینی کنیم چه چیزایی. Yeah, there's been a lot of talk over the past couple of weeks about the next generation and kind of will the leap be as great as previous generations? What are the types of things we're going to see? I think this demo, at least to me, is the first kind of real-time example of something that really grabs me. And I just want. دیدین جف کیلی هم داره اینا آدمای گنده اینجوری صحبت میکنن. حالا داره میگه این توی هفته‌های گذشته داره با آیجنت که میزنه. خیلی‌ها بحث بود این که این نسل شاید مثل نسل‌های قبلی پرش گرافیکی نبینیم و اینا، ولی من این چیزی که دیدم واقعا حس نسل بعد داشت و یه پرشی داشت
و خب حالا شما برامون بگین چیه قضیه؟ Like what we're seeing there, that's all like you can actually play that with a controller, like that's not kind of frame dumped or anything, that's actually playable. داره میگه و برامون توضیح بدین آیا این چیزی که الان ما دیدیم اینجوریه که الان میتونیم کنترلمون رو برداریم و همین چیزی که شما بازی کردین رو بازی کنیم، یا فریم دامپ نیست؟ یعنی نمیدونم نداشتین اول رندرش کنید بعد نشونش بدید، یه ویدیو نیست، کاملا میتونیم بازیش کنیم. همه دارن تایید میکنن که بله این بازیه، این خود بازیه. It's a fully playable demo. کاملا قابل بازیه. Recorder into the back of a PlayStation 5 dev kit and recorded the signal that came out over HDMI. So واو، میگه ما فقط کپچر کارت وصل کردیم به پشت HDMI پلی‌استیشن دیو کیت پلی‌استیشن 5 و اون رو رکوردش کردیم. همین، هیچ چی دیگه. با دسته پلی‌استیشن 5 هم داره بازی میشه. It's a totally live demo and it's کاملا replayable. لایوه. It's a little bit different every time you play it. و ریپلیبل هم هست، یعنی میتونی بشین دوباره بازیش کنی و حتی هر باری که برید توش تغییر میکنه، چون اون نور پردازیش تغییر میکنه، اون آبجکت هایی که تو محیط تغییر میکنه، چون همش داینامیکه. اون سنگایی که میریزه پایین شاید یه جور دیگه بریزه پایین. ببین کاملا یعنی تغییر میتونه بکنه. Wow, no, because I mean that flight sequence, that's what's so exciting to me is like this is, you know, real time. ببین اینم داره میگم اون قسمتی که میپره و پرواز میکنه اصلا اون باور نکردنی اون ریال تایم. داره میگه وقتی میگه اینا وقتی میگن دروغ که نمیتونن بگن. Footage. So what do you guys think? I mean, when people say like, you know, what is the leap of this generation going to be to sort of, you know, previous generations from like PlayStation 3 to 4 and whatnot? پرش نسلی ما مثلا 3 به 4 PlayStation 3 به PlayStation 4 دیدیم چقدر پرش بود. حالا نظرتون چیه در مورد پرشی که از PlayStation 4 به 5 می‌خوایم بریم؟ Is it any different this time? Is it going to be greater, آیا less, or we don't know yet? قراره تفاوتشون کم باشه یا بیشتر باشه؟ I think the sense of immersion, you know, one of the great things about playing games is you can transport it to places that you could never go in the normal world. This level of lighting and detail really gets you to a point where you're feeling like you're inside a movie set. Things are so realistic, and it's gonna aid the storytelling. I think that the sense of immersion, the feeling a player gets from actually visiting a space will. واو، ظرفا خیلی هیجان انگیز. ببین میگه قضیه این نیست که دید چقدر تفاوت وجود داره. این سیستم نورپردازی و این ویژگی‌های نانایی که وجود داره، میگه این دیگه انقدر واقعیش میکنه که شما احساس کنید اونجا هستین. مثلا اگر و این کمک میکنه به چیزای داستان پردازی و اون هر کاری که دلتون میخواد بکنین دیگه میگه اینجا دیگه تفاوت شما بین واقعیت و اون چیزی که تو چه میدونم فیلم‌های مثل اونجر، حالا من اونجر اینا رو من دارم میگم که بفهمید، فیلم‌های اونجوری میبینید دیگه خیلی تفاوتی وجود نداره. یعنی شما تو اونجر که نگاه می‌کنید نمیگید که او این سی جی این واقعیه، انقدر کیفیت اون سی جی بالاست که میگین او چقدر خوب ساختن، آدم فکر می‌کنه واقعیه. و این داره میگه مثلا اگر یه بازی فضایی باشی شما احساس کنید واقعا تو اون فضا هستین، توی فضا، یعنی تو بیرون از جوی. یه خیلی حسش عمیق‌تر. The ability of the hardware and the engine to stream in massive amounts of content as you're going through a huge environment. I think that's going to have a much bigger impact on gaming than people are expecting right now. You know, until this next generation of hardware, previous generation console games had to be built to load data off of a spinning mechanical device, right? That has its roots in the 1950s. And now, you know, Sony's storage system is absolutely world class. You know, not only the best in class in console, but also the best on any platform. Better than high-end PC. I think. Wow. این رئیس اپیک گیمزه. این نه پولی گرفته از سونی بخواد این حرفا رو بزنه. اینا فورتنایتشون صدها برابر خیلی بازی پلی‌استیشن فروش کرده. نیازی نداره. داره چی میگه؟ داره میگه ببینید ما تو نسل‌های قبل محدودیت این بود که بالاخره محدود بودیم به یه هارد درایوی که داشت میچرخید، به سرعت اون دیتا استریمینگمون محدود بود به چرخش این. ولی الان این SSD که توی این پلی استیشن استفاده شده نه تنها توی بازار کنسول تا حالا وجود نداشته، توی بازار های اند پی سی ها هم هنوز وجود نداره و این به ما این دیتا استریمینگ کمک میکنه که انقدر اطلاعات وارد کنیم که واو بشیم، یعنی بترکیم. This is going to enable the types of immersion that we only could have dreamed of in the past. میگه و این قابلیت ها ما رو چیز میکنه، این قابلیت رو به ما میده که یه جوری بازیکن‌ها رو توی گیم غرق کنیم که حتی توی رویاهامون میدیدیمش. You know, the world of loading screens is over. دوران لودینگ اسکرین تموم شده.
pop in and geometry popping up as you're going through these game environments are in. دیگه دوره این که اینجوری هی اجسام نرم لود شن اینجوری دفعه مثلا اون دورا می‌بینی یه درختی زد بیرون، اینا دوره اونا دیگه تموم شده. And the resulting effect is the ability to build games that are fully immersive from start to finish over hundreds of hours of gameplay if that's your game. و نتیجه تمام اینها در کنار هم دیگه اینه که شما یه بازی درست میکنید که کاملا شما تو دنیای اون غرق میشین. اینجوری نیست که وقتی دارید بازی میکنید یه درخت اون تپ پرید بیرون این که از دنیا بازیه این، ولی انقدر غرق میشین تو محیط بازی که میگید واو این واقعی، میگه 100 ساعت بازی و کل شما ایمرسین تو اون، غرقین تو اون محیط. Yeah, no, incredible what I think this is going to enable. We've talked a lot about PS5. We know obviously Unreal Engine runs kind of across all platforms, including mobile and PC and Xbox, of course. What's your take on like what you're showing here? How is that going to scale to to other systems like this demo we're seeing? Okay. Is that, will that run on the Xbox Series X? Will it run on PC? How will it be different? Can you guys give us some context on that? خب الان سوال مهمی پرسید. ببین الکی نباید هایپ کنیم که آره آنریل انجین انحصاری پلی استیشن 5. نه، سوال خوبی پرسید. همه ما میدونیم که آنریل انجین قرار روی پی سی بیاد. فورتنایت رو با آنریل انجین ساختن، حالا با 5 نساختن. فورتنایت چه میدونم روی موبایل قراره بیاد، خیلی بازی روی موبایل با آنریل انجین ساخته میشن. این یه انجینه، این یه چیزی نیست که فکر کنید حالا انحصار پلی استیشنه. شاید یه سری ویژگی‌های مثل همون قضیه دیتا استریمینگ روی SSD سرعتش روی پلی استیشن مثلا یه ویژگی خاص رو پلی استیشن ایجاد کنه برای بازی‌های خاص پلی استیشن، ولی به هر حال این قراره برای ایکس باکس پی سی اینا بیاد. چه تأثیر روی اونا داره؟ خیلی میخوام ببینم جوابش چیه. Well, I mean, Unreal Engine 5 is going to run across all of our supported platforms, next generation console, current generation consoles, as well as mobile devices. One of the میگه Unreal Engine قرار روی همه چی باشه، موبایل ها، ایکس باکس یا هر چیزی. Features that we've been working on is being able to build content once and deploy it across devices. So on higher end hardware where we can support Nanite directly, we'll be able to render scenes at the fidelity that you just saw, like on PlayStation 5. For say an Android or iOS mobile device, what we will be able to do is have tools that help to scale that content down so that you'll be able to take the game that you built at the highest fidelity level for console and bring it to all other devices. خب ببین جواب خیلی خوبی داد. چه جوابی، چه حرکتی زد. میگه ما انجینمون یه جوری ساختیم که بله اول اون بازی رو میسازیم روی بالاترین درجه مثلا پلی استیشن 5. بعد از اینکه اونو ساختیم قابلیت اینو داره اون انجین که هی بیارتش پایینتر و برسونتش حتی به اندروید و آی او اس. یعنی روی اندروید و آی او اس هم تا اون حدی که توانایی پردازش این تصویرها رو داشته باشه، حالا نه با این ویژگی ولی همین رو دقیقاً میتونیم روی آی او اس و اندروید هم اجرا کنیم. و حالا یا ایکس باکس فرقی نمیکنه. بنابراین اگر تا همون قدری که اون قدرتشو داره میتونیم بیاریمش پایین، یا حالا همون اندازه، نمیگم ایکس باکس از اون ضعیف‌تره، اینو برداشت غلط نکنید، داره میگه که حتی جایی که قدرتشون برسه. Tim, do you have a sense between like sort of all the like Xbox, PlayStation, all these other systems, like sort of they've made somewhat different choices, also some similar ones, obviously with SSDs in both. Do you have a sense of how they're going to sort of compare in terms of power, or how you look at sort of like the overall landscape? از تیم سوینی پرسید، گفت خب تیم حالا برام بگو که همه ما میدونیم که ایکس باکس و پلی استیشن دو تا دید متفاوت نسبت به ساخت کنسولشون داشتن. البته جفتشون از SSD استفاده کردن. میشه برام بگی که چه تفاوت‌هایی اینا دارن توی بهره برداری از انجینی که شما ساختین؟ Well, we love all of our babies, and we can't make comparisons or pick favorites. But the Nanite technology we showed here is going to run across all next-generation consoles and high-end PC. And most importantly, this is what's possible in the absolute best hardware that's going to exist, at the end of the year. But these experiences you build, we will help developers scale down to every device that exists in the world. And we really hope to empower all developers to do what we've done with Fortnite in this generation, which is build an absolutely no sacrifices high-end console game, and then
bring it to every device, including scaling it down to iOS and Android devices. ببین داره خیلی خوب توضیح داد. ببین این سوالی که ازم پرسید اینه که بین بچه‌هامون بخوایم انتخاب کنیم. نه ما برامون تفاوتی نداره. ما همونجور که تو نسل قبلی فورتنایت رو که ساختیم و بعد کمش کردیم و رسونش حتی رو iOS و اندروید هم اومدیم اجراش کردیم، روی همه اینا قرار اجرا بشه. طبیعتا این چیزی که شما دیدین روی های اند ترین چیز، یعنی حالا اینجا پلی استیشن 5 اسمش منظورشه، روی بالاترین چیزی که داشت اجرا میشد این بود و خب یه سال دیگه قراره اینا رو بازی کنید خودتون. بنابراین این های اندشه، های اند پی سی ها، ایکس باکس سریز ایکس فرق نمیکنه، تمام کنسول نسل آینده میتونن یه همچین چیزی رو داشته باشن، اما قطعاً این قابلیت داره که بیاریمش پایین و روی چیزای ضعیف‌تر هم اجرا بشه. From years ago, so that we can reach a much larger audience of gamers than just the hardcore, some 200 million console players in the world. میگه بنابراین ما میتونیم به گیمرهای بیشتری تو رده‌های مختلف برسیم، نه فقط اون هاردکور گیمرهایی که روی کنسول‌ها هستن 200 میلیونن تعدادشون، به همه، چه پی سی هایی که حالا یه مقدار ضعیف‌ترن، چه رو موبایل ها. نگه این چیزی که الان دیدیم با همین کیفیت قرار رو موبایل اجرا بشه، اینو برداشتون غلط نباشه، نه اینا برای های انداست، ولی توانایی رو دارن اینا رو بیارن پایین‌تر، یکم کوچیک‌ترش کنن که رونا اجرا بشه. So Kim, I know a lot of gamers around the world watched that footage and said, wow, I want to play that, but I'm sure they're also trying to kind of extrapolate out of that, since it's, this is not a game, it's a demo, how their games are going to feel different in the next generation. And one of the things that I really took away from it was that flight sequence at the end, which was just incredible, and with the sort of the rubble coming down and things moving. Could you maybe talk about sort of how the game experience might change with UE5? Sure, it's going to look visually more beautiful, but how is it going to play different? میگه خب حالا برامون توضیح بده که خب الان میدونم تو نشون دادی این ویدیو رو و ما هممون گفتیم واو، به خصوص اون قسمتی که پرواز میکرد و اینا، اینکه اینجوری مجسمات اینا ریل تایم بود، چون ریل تایمه بچه‌ها خیلی مهمه. که میگیم واو چون در همون لحظه داشت رندر میشد. میگه اینا واو بود و خب حالا گیمرها میگن این یه دمو بوده. چه تأثیری توی گیم‌ها داره؟ نه فقط از بعد گرافیکی، اینکه چه جوری ما بازی می‌کنیم گیم‌ها رو، چه تأثیری توی نوع گیمایی که ما بازی می‌کنیم داره. مثلا گیم‌ها دیگه شکل طراحی مراحلش چه تغییری می‌کنه؟ اینو می‌خواد بپرسه ازش. So traditionally on this current generation, if you wanted to make a photorealistic environment, the way that people do that is they bake lighting into the environment. The problem with that means the environment is not dynamic. You can't move things around. You can't incorporate user-generated content because you don't know what it is prior to shipping your game. خب ببین دقیقاً هم چیزی میگفتم. میگه توی این نسل ما سیستم اینجوری بود که وقتی می‌خواستی یه محیط به این بزرگی بسازی و خب you had to bake the lighting in that situation. یعنی میگه تو باید اون نورپردازی رو از قبل تعیین می‌کردی برای اون و دیگه داینامیک نبود. نورپردازی یه جور شبیه سازی بود. نورپردازی اون اتفاقایی که میافتاد کاملا از قبل تعیین شده بود و این دیگه اون تأثیری که گیمر توی محیط اطرافش داشت و نمیتونستن خیلی دست گیمر رو باز بذارن، یا حداقل اگه دستشو باز می‌ذاشتن اون ایمرژن یا غرق شدن شما توی محیط اون بازی از بین میرفت، چون به هر حال نورپردازی اون یه چیزی داشت اتفاق میافتاد. هر چقدر که مثلا یه نوری تو آسمون تکون می‌خورد، واکنشی نسبت به تغییراتی که شما تو محیط ایجاد می‌کردین نمیتونست داشته باشه. خب چه میدونم مثلا داری اساسین کرید بازی میکنی یا مثلا یه چیزی رو تکون میدادی جاشو، اون نوری که تو آسمون بود نمیتونست واکنش چیزی نشون بده، واکنش دقیقی به اون جسم نشون بده، ولی الان میتونه. But with this technology, with the Lumen technology and Nano, it means that worlds can be super rich and super dynamic. So دنیاها میتونن بسیار بزرگ و بسیار داینامیک باشن، متغیر باشن. And things that change beyond the release of the game. Every day an environment could have grown and changed and that can all be calculated live. واو. میگه و دیگه مثل اینجوری نیست که قبلا مثلا یه مپی درست میکنن توی بازی، اون مپ دیگه اون بود، مگر اینکه خودشون عملا مثلا می‌خواستن تغییر بدن شکل اون مپو. الان دیگه اون دنیایی که تو اون بازی میتونه کاملا زنده باشه. مثلا میتونن تعیین کنن که گیاها رشد کنن، چه میدونم من دارم اینا رو خودم اضافه میکنم، گیاها رشد کنن، چه میدونم کوه‌ها رفته رفته بریزن و شکل محیط رفته رفته عوض میشه و این نورپردازی و اونا چیز میشه، روش تاثیر داره. و اینجا قضیه فقط نورپردازی نیست بچه‌ها، قضیه اینه که یه دنیای زنده میتونن درست کنن، دنیایی که ممکنه دنیایی که من دارم مثلا چه میدونم مثلا دث استرندینگ من دارم بازی میکنم، شاید دنیایی که من توشم از توش مواد مذاب زده بیرون، مال شما هنوز نزده بیرون، چون
میدونی کاملا یعنی داینامیکه و دنیای شما عوض داره میشه همینطوری، نه بازی ساز توش نقشی داشته نه هیچ چیزی، کاملا داینامیک داره اتفاق میفته، در حالی که الان اینجوری نیست. الان هر اتفاقی تو دنیای بازی ها میفته، همون دت استرندینگ هم که بخواید نگاش کنید مثالش بود که مثلا توی کوی میرفتی تخته های سنگ میاد پایین، اونو طراح گفته بودی که آقا این اگه از اینجا رد شد این سنگ بیاد پایین. الان با این چون الان اگه اون موقع میخواستن داینامیکش کنن نور پردازیش میریخ به هم، یعنی واکنش نوری اون جسمی که داشت تغییر میکرد واقعی نبود. اما اینجا چون نور پردازی داینامیکه، اون دنیا هم میتونه داینامیک باشه چون محاسبه میشه، هر تغییری که این پایین اتفاق بیفته اون نور پردازی بهش واکنششون میده و ایمرژن از بین نمیره. ببین بازی چه میدونم بگم 80% قضیه‌ای که اون تصویری که شما میبینید توش، کاری من به برنامه‌نویسیش ندارم، 80% اون گرافیکی که دارید میبینید اون نوریه که داره بهش میخوره، برای همین نور پردازی اینقدر مهمه. And does that extend to like, you know, I assume like destructible environments and whatnot, and allowing people to sort of, you know, really like just, I mean, that sequence in the flight where you sort of, you know, saw the sort of tower crash down or whatever, I mean, that felt to me, I mean, I just hadn't seen that level of detail in a game like that. And some games like Uncharted or whatever sometimes have big destruction moments, but it felt like that was so detailed and so realistic. Is that partially because you can now move the environment more in real time? دقیقاً هم چیزی که بهتون گفتم، حالا مثلا تخریب پذیری محیط یا مثلا اون چیزی که اینجوری داشت دفعه میافتاد پایین، مثلا مثال میزنم میگم مثلا تو آنچارتد میبینیم یه دفعه یه سری مجسمه‌ای داره هم تو میریزه پایین، اینا تغییر داره میکنه و خب این دیگه میتونه داینامیک باشه، یعنی خراب شدن این توی هر پلی تروی که میری، یعنی هر باری که شما بازی میکنی ممکنه اون خراب شدن شکلش مقدار تغییر کنه چون نور پردازیش داینامیکه. این یعنی این الان توضیح میده. Yes, and even effects like when we open that big dome where all the statues are, the light just floods in and bounces all over the place. You know, you really, the way you would have had to do that in the past is you would have to cheat, and now it can be fully dynamic. You can blow a hole in the sky and the light will come through, and you know, even choose randomly colored lights. If you put them into the scene as a player, then they're going to have an effect on the whole world and it'll still look realistic. میگه ببین میگه مثلا همین صحنه که اینجا دیدین در رو ما باز کردیم و نور روی این مجسمه افتاد، میگه اینجا کاملا داینامیک بوده. تو گذشته برای این که بتونن چیپ نگردن، یعنی ارزون نگردن، یعنی هزینه زیادی روی گرافیک نیاد، هزینه زیادی روی قدرت گرافیکی نیاد، مجبور بودن اینا رو از قبل تعیین کنن که وقتی این در باز میشه چقدر نور بیاد داخل که فشار روی جی پی یو نیاد، افت فریم نداشته باشیم. ولی الان داینامیکه، مثلا اگر پلیر یه تغییری تو این محیط ایجاد کرده باشه، وقتی اون نور باز میشه تغییر ایجاد، مثلا چه میدونم حالا اینجا که هیچ اتفاقی نیفتاد، ولی مثلا اگر مثلا یه چیزی داشته باشه که یه پارچه مثلا بیاد اون بالا، میدونی این نوره که باز میشه دقیقاً همون لحظه اون پارچه هم محاسبه میکنه و سایه میفته زیرش. خب ولی در گذشته این امکان پذیر نبوده. So in the past you could get that effect, but it would have to be sort of pre-calculated, I guess. Is that how it works? Yeah, exactly. And even if you want to, like if you're saying you're in a dungeon and you place a light, you know, you see you've got a candle that you happen to have in the game and you place it, that will bounce around corners. So you can explore with limited light sources, and the old-fashioned gag of having a flashlight beam isn't what you need anymore. You can actually use light in really interesting ways. میگه دقیقاً میگه جف کلی گفت یعنی اینکه اون موقع نورپردازی محاسبه شده بود، الان دیگه محاسبه شده نیست. میگه دقیقاً میگه مثلا شما توی یک سیاه‌چاله هستین، شما میتونید یه شمع رو با این نورها حتی بازی کنید، نورها میتونید کارهای جالبی انجام بدید با این نورها. مثلا این شمع بذارید اینجا، اون منبع نوریه که نسبت حالا به نوری که داره تولید میکنه و اون محیط که اطرافش نوری تولید میکنه. و دیگه اون قضیه که تو خیلی بازی‌ها میدیم به خاطر اینکه می‌خواستم اون حس نور پردازی رو ایجاد کنن، یه چراغ قوه میدادن به دست شما که خودتون نور رو بندازین، یعنی داینامیک نبود، داینامیکی شما بودین. میگه الان دیگه نه، الان این شمع مثلا چند تا شمع داشته باشی توی اون سیاه‌چاله که هستین، دقیقاً واکنش اون نورها مثل واقعیه و شما مثلا میتونید با این نورها بازی کنید. And, you know, مثلا چیزای گیم پلی وجوده، نه بازی با نور بازی کنم. من هر چی میگم سری میدونن، الان یه دو سه نفر میان موزیک ما میخوایم با نور بازی کنیم. نه، منظور اینه که چه چیزایی میتونه به گیم پلی اضافه کنه اون بازی با نورها. مثلا چه میدونم مراحلی که کاملا داینامیکه و با نورها شما بعد اون مراحل رو رد کنید. Even beyond games, Unreal Engine has been, you know, applied to so many amazing, you know, aspects of entertainment. Of course, you know, I think everyone knows The Mandalorian, how that used Unreal Engine, and you know, there's the Weather Channel. I mean, there's so many other uses of UE. Can you guys talk about how sort of UE5 is going to, you know, kind of
tie into those experiences, and I think, you know, I assume you see this convergence of kind of everything coming together through an engine like Unreal in terms of just realizing entertainment. How will UE5 sort of, you know, be used in those fields, or how will that change the pipeline for non-game experience? خب میگه حالا ما میدونیم که خب شما فقط توی زمینه گیم فعالیت نمی‌کنید. شما همین چند وقت پیش توی سریال ماندالوریان که سریالی در دنیای استار وارز از یو انجین استفاده کردن، از آنریل انجین استفاده کردیم برای سیستم آب و هواییش مثل که استفاده شده بوده. چه تغییرات تو اون میاد؟ البته ما میدونیم که شما گفتید داریم دنیای گیم و سینما رو با هم یکی میکنیم عملاً، یعنی سی جی هایی که تو فیلم‌ها می‌بینیم دقیقاً داره میاد توی بازی‌ها و بازی‌ها قراره برسه به همون کیفیت سی جی ها. ولی خب چه تغییرات تو اون زمینه اتفاق افتادن؟ So one of the great things about Nanite is that it finally allows content creators of all kinds to be able to use movie quality assets. So there really won't be a difference. If you're building an environment for a film versus a video game, or you're making an IP that's transmedia, you can build things the same way now. اوه پس اصلا خیلی هیجان انگیزه این حرفا. میگه الان قضیه این نیست که دیگه همه یعنی دیگه هر کسی که تولید کننده یه بازیه با داشتن آنریل انجین دسترسی داره به اون اسید یا اون چیزهایی که برای ساخت بازیه که در حد فیلم کوالیتی. دیگه اینجوری نیست که خب حالا من یادم چه میدونم ضعیفی هستیم، یه بازیساز تازه کار مستقلیم، نمیتونم یه چیزی مثلا نزدیک به آنچارتد بسازم چون آنچارتد مثلا از بعد گرافیکی داریم صحبت میکنیم، مثلا کاری به گیم پلی و نمیدونم داستان سر اینا نداریم. در مورد گیم گرافیک میگه مثلا شما یه محیطی رو برای سریال ماندالوریان میسازین، یه محیطی که تو سی جی با آنریل انجین کاملا گرافیکیه، این دقیقاً میتونه مستقیم بیاد وارد بازی بشه بدون اینکه نیاز باشه بیارنش پایین یا کیفیتش رو بیارن پایین. و این یعنی واو، یعنی ببین چه چیزایی قراره ببینیم. And that was honestly you know, we had so much exposure to film customers over the last few years using our engine that we really wanted to remove the barrier for them and for all game makers. Right now, you pick a high resolution asset you want, you load it in. You don't have to think about making levels of detail or normal maps or any of the usual stuff that goes with making game content. میگه و ما طبق این تجرباتی که با فیلمسازها تو این چند سال گذشته داشتیم الان به یه درجه رسیدیم که این دیوارهای بین سینما و فیلم و بازی رو از بین ببریم، به این صورتی که شما فقط یه چه میدونم مثلا یه تکسچر از یه سنگ داری، تکسچر یعنی اون بافت سنگه و اون تبدیل شدنش توی بازی و همون دقیقاً همون جوری که مثلا یه آرتیست بخواد بشینه اونو برای فیلم بکنه. دیگه ما مهدد نداریم که اوکی حالا کنسول‌ها ضعیفن نمیتونن اینو رندرش کنن، این خیلی بالاست. دیگه اون بریر، اون دیواری که بین این دوتا بود از بین بریم. دیگه نیاز نیست اون گیم ساز به این فکر کنه که خب حالا جی پی یو من نمیتونه اینو رندرش کنه، قدرتش نداره. کاملا میگفت این بریر، این دیوار رو داریم از بین میبریم. It's a very freeing experience for anybody trying to tell a story or to make an experience. و راه رو باز می‌کنه برای هر کسی که میخواد یه داستانه بگه و یه تجربه رو به اشتراک بذاره با بقیه. این راه رو برای اونها باز می‌کنه که بتونن تجربهشون رو با بهترین کیفیت، با کیفیت سینماتیک در اختیار بقیه بذارن. That's amazing. So, شگفت انگیزه. In the eyes of a consumer, like you'll see an asset that's in, you know, a movie, and that they literally can drag that over to the game now. Whereas I guess in the past they would have to sort of, you know, reduce down the polygons and kind of scale it down for a game engine. Yeah, and in fact, actually, Quixel, that's also part of Epic. Their assets, they come when you take an asset from the Quixel store. There is a movie quality version that would be used in movies. You know, I guess they were involved a lot in the Jungle Book movie a few years ago, and many movies today use Quixel assets. And they also have versions of them assets that are suitable for games. Now, you don't have to have that distinction. Nanite will just take the movie asset and do the right things with it. واو. میگه ببین یه جایی هست به اسم کویکستلز، نمیدونم دارم درست تلفظش میکنم. اونجا جایی که مثلا شما اسست های مختلف یا تکسچر همین بافت دیگه، بافت مثلا این بافت این کاغذ این چه شکلیه وقتی نگاش میکنید، اینو یه عکس خیلی با کیفیت ازش میگیرن، بعد توی برنامه خاصی تمیزش میکنن، تبدیل میشه به بافت که بتونن توی چیزهای مختلفی که توی سی جی ها اون چیزای 3D که میخوان استفاده کنن. میگه قبلا توی این استور حالا یه منبع یه جایی که میتونید برید اونا، یه قبلا اینجوری بود که مثلا اسست های فیلم کوالیتی، یعنی چیزایی که تو فیلم ها میتونه اجرا بشه، با چیزایی که تو بازی ها بود، مثلا یه نمونه کم جزئیات ترش برای بازی ها بود. 2 تا چیز بود. انا با این نانایت این تکنولوژی جدیدی که ما آوردیم دیگه این تفاوت از بین رفته. شما دقیقاً میتونید همون چیزی که شما اگه بخواید توی یه فیلم استفاده کنید که اگر کیفیتش پایین باشه چشم بیننده تشخیص میده که این یه سی جیه،
ولی خب کیفیتش انقدر بالاست که تشخیص نده. اینو ما میاریمش الان تونستیم با این نانایت بیاریمش که تو گیم ها دیگه اینجا، چون تو گیم بچا فرقش با فیلم اینه که فیلم رندر شده قبلا. رندر شده یعنی چی؟ یعنی که از قبل نمیدونم چجوری توضیح بدم. رندر شده یعنی وقتی شما دارید فیلمو نگاه میکنید که دیگه اون محاسبات انجام نمیشه، اونا ابر کامپیوترهایی میشینن اونا رو محاسبه میکنن، اون صحنه‌های سی جی. کنسول با فیلم، کنسول و حالا پی سی و اینا فرق نمیکنه. فرقش با فیلم در اینه که همون لحظه داره رندر میکنه، همون لحظه شما شخصیتتون رو سرش میچرخونه، اون تصاویر داره رندر میشه، داره محاسبه میشه. و حالا تا الان نمیتونستیم این کارو بکنیم چون به خاطر اینکه اون ریال تایم رندر داشت میشد، فیلم خب عقب رندر شده بود روی کامپیوتر ابرقدرت. ولی الان داره اتفاقی که افتاده اینه که با قدرتی که این کنسولا دارن، اون SSD که میتونه سرعت دیتا استریمینگ زیادی که میتونه اطلاعات زیاد رو پرت کنه توی سی پی یو جی پی یو که محاسبه بشن، این محدودیت از بین رفته و ما میتونیم از همون کیفیت ها، از همون asset ها استفاده کنیم. asset نمیدونم فارسیش چی میشد. One of the things I know when you guys moved to UE4, a lot of people, were worried about, it's breaking some of the pipeline of things that people had done previously. And it sounds like with this engine, you're saying it's going to be kind of a pretty seamless transition to UE5, right? That's important for you, sort of have the forwards compatibility? خب حالا داره در رابطه با فرق بین آنریل انجین 4 و 5 صحبت می‌کنه. میگه سر آنریل انجین 3 و 4 شما وقتی اومدین روی 4 یه دفعه خیلی از چیزایی که خب خیلی یادش گرفته و اینا رو تغییر دادین و کلا اصلا بیس انجین عوض کردین. ولی اینجا به نظر میرسه اون چیزی که ما دیدیم دارید یه تغییر سیملس، یعنی اینکه خیلی برای سازنده‌ها وحشتناک نباشه که حالا باید بریم یه انجین جدید رو بشناسیم، چون شناختن انجین بازیسازی سخته. میگه آیا این سیملس بوده، یعنی بدونی که خیلی بخوان روش فکر کنن انجام میشه، سریع میتونن بشنن بازیشون رو بسازن باش. Yeah, absolutely. We want to support developers bringing their games from UE4 to UE5, and in fact, we will be doing that ourselves with Fortnite. So we will be shipping Fortnite on next generation console on UE4, and then next year we will be bringing Fortnite to UE5 as well. So we'll be testing out that experience of bringing a game along from UE4 to UE5 and making sure the transition is manageable. میگه بله ما این کارو می‌خوایم انجام بدیم و در واقع خودمون داریم الان فورتنایت رو می‌خوایم این کارو باش کنیم که چون فورتنایت الان روی آنریل انجین 4 ساخته شده، میگه خیلی می‌خوایم یه جوری اینو اولین نمونه باشه برای اینکه یه بازی رو از روی آنریل انجین 4 مستقیم بیاریمش روی آنریل انجین 5 و این به من این نوید رو میده که فاینال فانتزی 7 ریمیک قرار خیلی تریپ بیاد رو پلی استیشن 5 با چیزش بیاد روی آنریل انجین 5 اگر این چیزی که این داره میگه و واو بشیم. Wow. Yeah. Fortnite obviously is such a phenomenon, as you mentioned earlier, Tim, with, battle royales. But also I feel like, Fortnite has turned into, really kind of this metaverse-like platform where we're seeing kind of different experiences powered by Unreal. And I was wondering if you guys could talk a bit about that, because I look at, the Travis Scott concert and I see that as an amazing experience, but it sort of was an interactive music video in a way. And then, you watch the YouTube video for his new song, it's actually, just what was in Unreal. How do you see all the sort of worlds of entertainment combining, Tim, longer term? And obviously, based on what Kim was saying, it's now going to be even easier, I guess, for the assets to move. But from an experience standpoint, do you see kind of a blending of games with more traditional entertainment? میگه مثلا این قضیه که داره میگه خیلی خفنه و حالا آنریل انجین ما اون روز دیدیم که توی فورتنایت مثلا یه کنسرت بود و یه کنسرت اینتراکتیو بود، یعنی پلیرها توش حضور داشتن و میتونستن واکنششون بدن، یعنی در اون لحظه همه دنیا توش بودن و یه فنومنا بود، یه اتفاق بزرگ بود. حالا این چیز بودنش، این که آنریل انجین میتونه اینقدر ترکیب بشه مثلا با صنعت موسیقی و اینا، تو چه چیزای دیگه میخواین اینو ترکیبش کنید؟ Powered by Unreal? Yeah, absolutely. All of these worlds are colliding right now in real time. We're seeing the sort of film production that's being done on The Mandalorian and other projects all around Hollywood, film and television. Being able to move directly to games in the future. Right now we've brought Marvel content into Fortnite and Star Wars content into Fortnite, and each of those processes started with rebuilding their movie quality assets for real time, using our tools. But in the future, this is going to be an exercise to build every asset exactly once and then deploy it everywhere.
میگه مثلا میگه آره دیگه داره مرزها از بین میره، به صورت کاملا همه چی داره با هم ترکیب میشه. و مثلا میگفت توی فورتنایت مثلا دیدیم ما اومدیم فیلم‌های مارول رو آوردیم شخصیتاشون رو، مثلا استار وارز رو آوردیم. میگه خب ما برای این کاری که اینا رو بکنیم مجبور بودیم مثلا بریم یه طراحی انجام بدیم، مثلا شخصیت استار وارز رو طراحی کنیم بیاریم اینجا. ولی حالا دیگه با این نسل جدید و این آنریل انجین 5 دیگه این دوباره کاری ها از بین میره. ما میتونیم دقیقاً مثلا چه میدونم، حالا نه که برای فورتنایت، مثلا چه میدونم ای مثلا میخواد یه بتل فرانت بسازه. به این باز دارم مثال میزنم، بتل فرانت با موتور یه چیز دیگه ساخته فراست بایت ساخته میشه. من دارم مثال میزنم، مثلا اگه روزی ای تصمیم میگیره از آنریل انجین استفاده کنه برای ساخت بتل فرانت، میتونه مدلینگ هایی که مثلا تو فیلم مندلوریان بوده رو مستقیم از اونجا بیاره بندازه تو بازیش و استفاده کنه. نیاز نیست دوباره بشینن طراحی کنن، محاسبه کنن که خب حالا این توی موتورمون جواب میده نمیده، فریم ریت رو میاره پایین‌تر نمیاره، نور پردازی چجوری باشه، سایه زنی چجوری باشه، تکسچر چجوری باشه. یعنی اینا همش کاره، اینا همش 6 ماه و 8 ماه. ولی اینکه اینا رو ما داریم هضم می‌کنیم. اونجا یه بار این کار انجام شده توی مندلوری سریال مندلوریان مثلا میاریمش الان توی استار وارز بتل فرانت استفادهش می‌کنیم، دوباره بهینه‌اش می‌کنیم برای این و استفادهش می‌کنیم. نیاز نیست دوباره همه اون کارا رو از اول انجام بدیم. And the future isn't just going to be about Unreal Engine serving a bunch of separate markets. We're helping architects visualize their creations now, and that's awesome. We're helping film and television makers, virtually produce their work in real time, with actors in front of and actresses in front of cameras and big LED screens instead of green screens, and it's making the production process much more efficient, real time, and higher quality. میگه و ما قضیه این نیست که بخوایم همه رو با هم ترکیب کنیم. میگه ما الان داریم حتی به مثلا مهندسینی که مثلا دارن چه میدونم مهندس ساختمون ساز کمک میکنیم که اون ساختمونی که مثلا تو ذهنش طراحی کرده تو اتوکد یا هر چیزی بیاره توی آنریل انجین بذاره و عین واقعیش در بیاد. یا مثلا دیگه میگه نیاز نیست مثلا قدیم تو یه بازیگر بیاد جلوی یه گرین اسکرین وایسه، از این پرده سبزا وایسه و بعدها بیان بشینن چیزش کنن. مثلا چه میدونم یه فیلمی میخوام بسازن، میاد ما مثلا تو مثلا اسپایدرمن میخوام بسازم، مجبور بیاد جلوی یه گرین اسکرین وایسه که مثلا اون فضای پایینه و اون بازیگر مجبور ادا در بیاره، یعنی در واقع حس بگیره. در حالی که میگه با این مثلا میتونیم ما یه تصویر رو بسازیم، LED رو بذاریم پشت اون بازیگر، یه LED و دقیقاً اون بازیگر هم حسش داشته باشه. But in the future all these assets are going to come together, and Epic's not going to just play a role in supplying creation software to all of these different industries. We're going to help everybody reach consumers with real-time 3D content. میگه خب ما دیگه نمیخوایم فقط توی بازار این باشیم که وسیله ساخت محتوا باشیم، یعنی همین آنریل انجین رو بسازیم. ما میخوایم بهشون کمک کنیم که برسونن. حالا میخواد درباره اپیک استور صحبت کنه. General Motors released their Corvette car configurator for the 2020 Corvette. It was powered by Unreal. It was running in the cloud, and you could go there and you could configure your car right then. But مثلا میگه مثلا حالا کمک‌های دیگه تو چیزای غیر از بازی کردن، مثلا میگه کمپانی شفرولت کوروتشو اومد نمایششو با آنریل ساخته و شما میتونید برید قشنگ اونجا ببینیدش. That was disconnected from the rest of the gaming world. The next step with all of those types of experiences is to enable them to author that content for all their internal work, whether you're designing a home for a customer as an architect, or you're designing a car, or you're building a television series. We want the next generation of these experiences to be bringing all of those assets directly to gamers in a fun way, deploying them into Fortnite and every other Unreal Engine licensee's games, being able to reach a vast consumer audience that way, right? It's like it's like the transition that the world went through in the early days of the internet, and then social media. For a while it was just companies talking to customers one-on-one, and now you have the ability to reach customers directly through your Facebook page or your Twitter page. دیگه داره میگه مثلا میگه قضیه دیگه از بازی اومده بیرون. میگه مثلا آقا یکی تو خونه‌اش یه چیزی طراحی کرده میخواد اونو نمایش بده به بهترین شکل ممکن، میتونه اون طراحیشو بیاره تو آنریل انجین و تحویل بده. یا مثلا آدمای عادی میتونن طراحی کنن و بعد بیان مثلا اون چیزایی که طراحی کردن رو بذارنش تو فورتنایت یا بازی‌های دیگه که لایسنس اپیک گیمز ان، اونا رو منتقل کنن تو اینجا و ما استفاده کنیم ازشون. و میگفت الان قضیه شده مثل اون دورانی که اینترنت تازه اومده بود، اینترنت و سوشال، یعنی چی میگن، شبکه‌های مجازی اومده بودن. اون موقعی که اولش اومده بود اینجوری بود که مثلا شرکت‌ها فقط با مردم در ارتباط بودن، ولی الان مردم با مردم در ارتباطن.
چه میدونم مردم با چیزا مستقیم در ارتباط، با همدیگه مستقیم در ارتباط باشن. یعنی فقط این نیست که شرکت‌ها با مردم در ارتباط باشن، مثلا ایمیل برام بزنن در حرفا. Your Twitter account, anything like that. But the next generation of these experiences is not just text and video. It's real-time 3D. It's a social experience where players are together with all of their friends and experiencing all of these companies' content together in real time. And it's a world that's not going to be powered by advertisements that pop up and annoy you. It's a world that's going to be powered by awesome content that these companies make available to power your entertainment experience. میگه و دنیا داره میره به سمت این که دیگه چیزایی که شما رو از بیرون بکشه از اون کاری که داره انجام میدین داره از بین میره و اینا داره ترکیب میشه. مثلا میگه تبلیغات دیگه، تبلیغات اینجوری نیست که مثلا شما یه چه میدونم فورتنایت بازی می‌کنی وسطش یه دفعه یه تبلیغی بیاد که نگاه کنی. نه، اون موزیک ویدیو رو ما میاریم توی دنیای همون بازی میذاریم و میکنیمش یه ایونت، همه دور هم جمع میشن، هم تبلیغ برای اون موزیک ویدیو کردیم، هم همه کیف کردن. میدونی داره اینجوری توضیح میده. We're blazing this path to some extent with Fortnite, but there will be a lot of other games. ما این کارا رو داریم با فورتنایت انجام میدیم، ولی خیلی گیم‌های دیگه مثلا که میتونن از این ویژگی استفاده کنن. The next step in the entire digital content industry. و این قدم بعدی در چیزهای دیجیتاله. I couldn't agree more. It's so exciting. منم باهات کاملا موافقم. Going to be at the center of this, but as you said, I think this like those shared experiences that you're having in Fortnite, even a concert experience. There's no gunplay or combat involved. It's just a shared kind of experience, which is so compelling. And as you said, powered by Unreal. And then when you think of, as you said, those movie assets and all the other assets coming together in a world, it's really exciting. One thing I wanted to ask you about was the content creation path, because we've seen a lot, especially in Fortnite, with creative mode and a lot of fans of Fortnite starting to build levels, and obviously UE, you guys I think have really focused on kind of making it accessible, lowering the royalty rates for kind of upstart developers. Can you maybe talk a bit about sort of the your vision of kind of how easy it is to build something in Unreal? I mean, are we going to get to a level where it is sort of like a Photoshop where you can kind of just jump in and build a game, or what is that barrier to entry going to go down in the next generation? میگه خب حالا که صحبت کردیم از این ویژگی‌های شگفت‌انگیزی که شما گفتین، اینکه چیزای از سینمایی میتونیم بیاریم داخلش، کیفیت‌ها بالاست و اینا، خب اینا برای سازنده‌های حرفه‌ایه. اون بعد این که مثلا توی فورتنایت شما میتونید مراحل بسازید، اینکه افراد بتونن خودشون چیزهای مختلف بسازن، کرییشن کدها و اینجور چیزا. میگه از اون بعد چجوریه؟ آیا این راحته؟ آیا اونا مثلا الان فتوشاپی که هر کسی میتونه نصبش کنه و بشینه یه تغییرات روی عکسش بده، آیا در همون حده یا نه سخته مثلا؟ Epic is working to address the whole range of content development scenarios, all the way from your AAA game developer or your feature film in Hollywood being produced using world-class photoreal assets, all the way down to indie game experiences and content creation for the 100 million people who want to build stuff but aren't professional modelers and haven't had training in that. And the continuum of experiences spans Fortnite Creative, which has been used by over 100 million people, all the way up to Unreal Engine 4 and the Unreal Editor, which is an insanely powerful piece of software that's actually pretty complicated to learn. ما هدفمون اینه که میگم از همون سازنده یه بازی تریپل ای پرخرج و هزینه‌ای مثل سونی و اینا که میسازه، یا یه فیلم خفنی مثلا مثل یه سریال مثل ماندلوریان با اون بودجه بزرگ بتونن روی این کار کنن، تا یه بازی ساز مستقل، تا یه کسی که اون 100 میلیون نفری که مثلا توی فورتنایت مراحل رو درست میکردن، همه اینا بتونن توی سطوح خودشون استفاده کنن. حالا نیاز نیست حتما مادر باشن، یا مادر یعنی مود کنن، نه که مادر مود بلد باشن بکنن، چه میدونم این چیزا، یعنی دانش غربی داشته باشن. نه، با هر کدومشون تو سطح خودشون یه دسترسی‌ای دارن به این سیستم. But over time these tools and technologies will be coming together in some exciting ways, and we're not ready to talk about all of it yet. But Epic is really thinking about and putting a lot of effort into addressing the entire continuum of content development and content deployment scenarios. And we feel that the state of the world is a little bit broken right now. If you look at the app stores on smartphones, you have 250,000 games, each competing for the top 10 charts, where virtually all of the sales occur. And you have a small number of winners and a whole lot of losers in that way, and it's not a fair situation for game developers. And you have a lot of amazing games that just get lost because they haven't been discovered. ببین داره چه حرفایی میزنه. یه لحظه رفت رو حمله به اپل.
داره میگه که الان دنیایی که الان ما توش هستیم یه جورایی مشکل داره، خرابه انگار. میگه مثلا شما اپل استور رو نگاه بکنین 200,000 تا اپلیکیشن روشه، ولی همه این 200,000 تا هم با هم میجنگن که برسن به اون 10 تا اول، در حالی که شاید زیر اون 10 تا خیلی‌ها بازی‌های خوبی باشن ولی اونا چون دیده نشدن گم میشن و از بین میرن و این unfair، یعنی عادلانه نیست. چرا باید اینجوری باشه؟ نباید اینجوری باشه. You know, more and more we want to enable content creators to reach the audiences within existing games. And you know, this has been part of the industry since the days of Quake and Unreal Tournament, when user mods became possible, and we and id Software released our first tools so the community could start building their own stuff. And now it's reached a scale of hundreds of millions of users. If you look at what Fortnite is doing, and Minecraft and Roblox enabling user content creation, but you know, I think right now you have two separate worlds, right? You have the professional tools of Unreal Engine and Unity, and then you have the tools for the masses in Fortnite, Minecraft, Roblox, and they're really not connected anymore. They're not connected at all. And the next step is to cross over and to enable all of the content tools to reach all of the customers and all. میگه ببین، و حالا خلاصه‌شو میگم، خیلی حرفای جالب زدی. خلاصش این بود که میگیم مثلا الان ببینید ما یه جدایی بین این دو تا چیز داریم. از اون طرف مثلا الان آنریل انجین و یونیتی هستن که برای کانتنت اون کسای تولید کننده حرفه‌ای ان، این طرف مثلا اون لول ساز فورتنایت و ماینکرافت و اینا هست. میگه ولی ما می‌خوایم بریم به سمت اینکه اینو از بین ببریم، اینا رو با هم ترکیب کنیم. یعنی اون کسی هم که شاید فورتنایت لول فورتنایت ساخته و خیلی هم خوب، اونم بتونه یکم فراتر از فورتنایت کار کنه، مثلا بتونه یه چیزی در حد اون کسی که مثلا یونیتی کار میکنه، آنریل کار میکنه بتونه برسه. Of the ways that they play games. And this is something we're thinking a lot about, and we'll be doing a lot of work on in the coming years. It's awesome to hear. We've talked a lot, obviously, about like graphics and lighting and things that are very powerful and visual that grab you. But I want to talk about the underlying architecture a little bit and things, especially like online services. And I know that's something that Epic has focused on, about kind of connecting people, even cross-play, but also finding ways to kind of bring communities together. And I guess some of that's tied to UE5, but also it's just a general platform approach. But can you maybe share a bit on kind of your vision on the other aspects of Unreal and Epic and how that's going to sort of evolve over the next few years too? میگه خب ما در مورد گرافیک و چیزایی که خیلی هیجان انگیز بود اینا صحبت کردیم، ولی خب میشه در رابطه با ویژگی‌های دیگه آنریل انجین، مثل ویژگی آنلاینش، کراس پلتفرمینگش بودن، یعنی که مثلا چه میدونم فورتنایت که روی پلی استیشن و ایکس باکس و اینا با هم بتونن بازی کنن، و میشه در مورد اونها هم صحبت کنی؟ Oh, sure. Today we're showing Unreal Engine 5 for the first time, but we're launching the Epic Online services to all developers in the world across 5 platforms right now, and you can download the Epic Online Services SDK and use it right away. What this is the set of all of the online features that we built for Fortnite, including cross-platform friends that span 7 platforms, enable players to connect together with all of their friends everywhere, despite the different account systems and friend systems that exist on each platform, on the console platforms and on Steam. And we're opening it up to all developers for free. And the goal here is to help all developers work together to accomplish what we accomplished with Fortnite, and to build a cross-platform social ecosystem together with all of the other developers in the industry, right? بله، ما این کارو می‌خوایم بکنیم و در واقع این اولین نمایش از آنریل انجین بود. ما به زودی اپیک آنلاین رو راه میندازیم که همه بهش دسترسی داشتن، به SDK ها یا اون سیستم‌های پایه‌ای که برای ساخت بازی‌ها استفاده میشه، و دقیقاً هم اون کارهایی که ما برای آنلاین فورتنایت کردیم و می‌خوایم برای بقیه هم در اختیار به بقیه هم بذاریم. الان فورتنایت داره روی 7 پلتفرم کار میکنه و ما می‌خوایم این قابلیت رو به بقیه هم بدیم که بتونن همین استفاده رو بکنن، یعنی تو 7 پلتفرم به صورت آنلاین کراس پلی بشه با هم دیگه. خب این خیلی تکنولوژی گنده میخواد که مثلا اون سرور تشخیص بده که خب یارو داره رو آیفون بازی میکنه با اونی که داره رو پلی استیشن بازی میکنه، چه جوری اینا رو با هم مچشون کنه و اینا. خیلی کار خوبی دارن انجام میدن. instead of players
being siloed into the one platform they're playing on, and we want them to be able to reach all of their friends everywhere, but also build up friends across multiple games. میگه ما نمیخوایم اینجوری باشه که مثلا همه فقط محدود باشن به همون پلتفرمی که خودشون دارن. مثلا آیفون داره فقط با آیفون داره، ایکس باکس داره فقط با ایکس باکس داره بازی کنن. ما الان کاری کردیم که چه میدونم یه ایکس باکس دار با یه پلی استیشن باز با یه پی سی باز با هم بازی میشن و نه تنها این، و حالا میخوایم کاری بکنیم که اگر مثلا تو فورتنایت با هم دوست شدن توی بازی‌های دیگه هم بتونن با هم دیگه ادامه بدن این قضیه رو. ایول. That's the really interesting thing about the Epic. یعنی مثلا شما فرند لیستتون که مثلا توی چیز دارید، توی فورتنایت دارید، اگه یه روز مثلا بازی با آنریل انجین باشه، مثلا همون آنریل چی اسمش، آنریل تورنمنت، همونا میتونن مثلا توی اونم باشه فرند لیستتون. Account services that we're launching. If you choose to use Epic accounts in your game, then you can reach the entire Fortnite player base, which is over 350 million accounts worldwide, and more importantly, it's 2.2 billion social connections between players. When two players become online friends and start playing together, those friend connections now persist across games. اپیک داره بزرگ میشه بچه‌ها. اپیک داره از یه موتور بازی ساز به چیزایی میرسه که اصلا داره میخواد صنعت گیم رو قبضه کنه. داره میگه که شما الان ما نمیدونم 200 میلیون با پلیر 300 میلیون پلیر فورتنایت داریم. گفت اینا همشون با هم دیگه هستن و هر کسی که روی چیز اپیک، روی شاپ اپیک مثلا یه بازی رو بخره، مثلا داره یعنی حمله میکنه به استیم. قشنگ داره حمله میکنه به استیم. میگه اگه مثلا فلان بازی روی اپیک استور خریدین، شما اول دسترسی دارین به پلیرایی که روی فورتنایتن. از اون گذشته اگر دوستای شما بیان روی اپیک بخرن، همتون با هم دیگه میتونین بازی کنین. داره حمله میکنه به استیم. برو بریم. From all of the different publishers who choose to use these services, and so ناشرین خیلی زیاد هستن دارن این سرویس رو انتخاب میکنن. And it really helps to bridge the gap that's existed on all of the other platforms. And until recently, it was really only Epic, EA, Activision, the really big companies with a huge set of development resources that had the capability of building that sort of thing. But now this is open. It's approved by all three of the console makers for use on their platforms, and it's ready for all game developers to adopt. And فکر کنم اپیک استور میخواد بیاد روی کنسول هم بیاد. میگه تا الان فقط مثلا شرکت‌های مثل ای ای و نمیدونم چند خود اپیک و اینا، استیم هم نگفت، والو نگفت. والو نگفت اصلا. So we're really trying to help the industry get to a better place, and we think the core of the game industry are these 300 million hardcore gamers across high-end PC and console, but there are billions of gamers worldwide, and I think the next stage of the industry's growth is going to come from connecting these audiences, not with low-end casual games on one set of platforms and high-end games on another set of platforms, but getting all of the players to play together and enabling all developers to release their games on all platforms, as we did with Fortnite. می‌بینید ما هدفمون اینه که این فاصله که بین هاردکور گیمرها که 200 میلیونن، اونایی که کنسول میخرن و همه بازی‌ها رو دنبال میکنن اینا، با اونایی که 2 میلیارد گیمر داریم که اصلا دست به کنسول نمیزنن، با موبایلشون بازی میکنن. چه می‌دونم این چینی‌ها و اینا رو میگه مثلا بازی‌های عجیب غریب چینی که بازی میکنن. میگم آقا اینا از بین ببریم، اینا همه با هم کانکت شن، اینا با هم وصل شن و این فاصله از بین بره. Yeah, I think that's such an interesting idea that, these gaming platforms almost become, it's another social network now, right? And I know you guys have House Party that's been very successful over the past few months especially, but it feels like now, you talk those numbers with Epic Online Services, it starts to feel like this is, a Twitter or a Snapchat or an Instagram and sort of this way to kind of connect people. Is that part of your longer term vision, is that people will use sort of these game services as kind of a gateway to connect with people, and games are a part of it, but also just the larger sort of social graph will be kind of the gateway to it will be through a game engine? Well, میگه شما هدفتون اینه که این استورای مختلف که مثلا اپیک گیمز و اینا رو بکنیم به عنوان دروازه برای ورود گیمرها به حالا همه چیز. فعلا این دروازه به بازیه، ولی شاید به چیزهای دیگه هم باشه. What we're building here is the opposite of a walled garden, right? We're enabling all publishers to use all of their different account systems and connect using these services. And we're working with all of the different console makers and other platforms and services to help interconnect them. The most interesting thing about this, and if you start playing Fortnite on PlayStation,
and then you want to play the game on the iOS device, on iOS you can log in with your PlayStation account, and then you get all of your PlayStation progress transferred over. If you start playing on PC, then you create an Epic account. Then if you go to Xbox, then you can log in with your Epic account on your Xbox. And so this isn't a walled garden, rather it's an attempt to connect all of the میگه ما این که مثلا اپیک استوری درست کنیم قضیه نیست که میخوایم یه محیط بسته درست کنیم که همه فقط بیان اونجا یا مثلا یه دروازه باشه. نه، ما میخوایم کاری بکنیم که مثلا الان شما رو پلی استیشن 4 تون دارین بازی میکنید، میتونید به چیزتون iOS تون رو بردارین، آیفونتون رو بردارین و با همون اکانتی که روی چیز دارید روی پلی استیشن تون بازی میکنید بیاد روی آیفون و همه چیز منتقل میشه به اونجا. یا اگه رو پی سی بازی میکنید از به رو ایکس باکس تون همه چی رو پی سی میاد سری رو ایکس باکس. ما میخوایم کانکت کنیم، ما نمیخوایم اینجوری یه دیوار بکشیم بین اینا یا مثلا یه دیوار دور همه اینا بکشیم جداشون کنیم. هر کسی از سرویس خودش میتونه متصل بشه به سرویس ما. different services, you know, so which have different degrees of openness, and I think that's really going to be freeing for the industry. و میگه بستگی داره به اوپن بودن خود اون سرویس. میگه اینا چیزاشون با هم فرق میکنه که چه سیاستایی دارن توی سیستم خودشون، ولی وقتی به ما وصل میشن ما هدفمون اینه که باز کنیم صنعتو، یعنی صنعت باز بشه، همه با هم بشن. Everybody can talk to everybody else. And there's no one company controlling the whole thing. آره، فقط یه کمپانی نباشه که همه چی رو کنترل کنه. همه با هم همکاری کنن. Who finally realized that they can grow better and build better businesses if instead of trying to let players into their platforms, they enable their players to connect with all of their friends across all platforms. یه هدف من نیست که مثلا اینجوری باشه که یه کمپانی بگیری دستش فلان بازی رو بگی فقط اینجا میتونی بازی کنی. اینجوری باشه که مثلا الان فورتنایت همه چیز با هم بازی کنن، همه با هم بازی کنن و در دنبال این باشه که خودشو خوب کنه، نه اینکه فقط دستش بگیری انحصار یه موضوعی رو و بعد خوبم نباشه اون انحصار رو بگیری دستش و بگیری نه این همینه که هست. نه، ما میایم بین همه چیزش میکنیم و با همکاری هم بهتر میکنیم همدیگه، نه اینکه فقط انحصارش نگه داریم بگیم ما خوبیم چون انحصاریم. ببین حالا الان 2-3 نفر میدونم کامنت میزنن پس چرا سونی انحصاری داره؟ اصلا نمیخوام جوابتون رو بدم، شما باید برید مقدار زبان فارسی رو یاد بگیرید تو من ببینید من دارم چی میگم. انحصار منظورم انحصار بازی نیست، منظورم انحصار سرویس هاست. Because you know, we have a lot of devices in our lives, and everybody who has an Xbox or a PlayStation also has an iPhone or an Android device, and you know, to really enable the next generation of industry growth, we've got to be able to connect all of these users with all of these friends and set aside the old نسل بعد اینکه ما همه اینا پلی استیشن، اندروید، گوگل اینا همه رو به هم وصل کنیم. So with everything you're describing, I think of, you know, a show like The Mandalorian, which, you know, we all watched and loved, but all those assets are there. I mean, nothing prevents them now from building kind of an interactive experience, I guess, around that they could power with something like Unreal. And you know, maybe it's a game, but maybe it's just sort of this shared experience. And it feels like, you know, the visual fidelity now that these next-gen consoles will bring. I mean, based on what you were saying, Kim and Nick, it's like, are things going to look just like movie visual effects? Like, what are the things that I guess real-time games can't do still that we get to see in some of these other shows? I think we're getting much. بهش میگه که از پرسی که خب ما الان مندلوریان رو دیدیم که خیلی خوب بود، همون عاشقش بودیم و این چیزایی که شما میگید، یعنی داری میگی که الان اون سازنده مندلوریان میتونه یه دنیایی با این آنریل انجین درست کنه که یه دنیای اینتراکتیو که شما مثلا توش بچرخید و اینا بدون اینکه بخواد خیلی کار خاصی انجام بده، کاملا میتونه از اون استفاده کنه. حالا میشه much closer on this generation to get to the point where you're not going to be able to tell the difference between a virtual world and a real world. There's still, you know, physical phenomenon, big massive explosions and, you know, waves crashing on a beach. I think they're still probably one generation off before they're perfect, but we're getting closer and closer. And one of the coolest things من به نظرم تو نسل بعد به یه جایی میرسیم که فرق بین بازی و فیلم تشخیص نمیدیم. ولی البته خب یه سری چیزایی هستن که مثلا انفجارهای بزرگ، تخریب‌های بزرگ، چه میدونم موج بزرگی که میاد میخوره به ساحل، اینا یه چیزایی که دیگه اونا قطعا اونا یه سری محدودیت‌های وجود داره، قرار نیست همه چیز عین فیلم باشه. ولی things that we've seen with the advent of shows like The Mandalorian starting to use the engine is they're beginning to understand that a game engine isn't just about rendering pretty real-time pixels. They're understanding that game engines, especially Unreal, is built for building these very immersive simulated worlds. من با ساخت این ماندلوریان، اونایی که به خصوص که داشتن با این کار می‌کردن، اونایی که از صنعت سینما اومده بودن،
اونا فهمیدن که این آنریل انجین فقط برای این نیست که مثلا یه بازی بسازی که ریل تایم چیز شه، رندر بشه. قضیه این نیست که فقط برای ریل تایم رندر شدنه. تو میتونی با این یه دنیای پری رندر شده اصلا درست کنی که یه دنیایی بشه کاملا توش غرق بکنه اون بیننده رو. So we're seeing people say they've got a car chase in their TV show that they're trying to make, then they'll actually drive cars with steering wheels and joypads to race against each other and then film that after the fact. So it's starting. مثلا مردم مثلا توی فیلم می‌بینید که ماشین سواری دو تا بازیگر نشستن دارن با هم رقابت می‌کنن، اینا واقعا که ماشین رو نمیرونن، نشستن پشت ویل درایو، این فرمونا دارن چیز میکنن، فیلم برداریش میکنن و بعد با همین چیزایی مثل آنریل انجین اینا میذارن اینا رو توی اون تصویر و شما حس میکنید او اینا دارن با هم میکوبن و تو هوا پر میخورن اینجور چیزا. To become very almost like very Matrix way in the way that they're using simulation for cinematic content creation, and I think that's just going to get more and more common. And as they start to rock the potential of what real-time interactive entertainment is about, I think you're going to see traditional storytellers making the move into video games, and I think and backwards and forwards. I think you're going to see this very, very fuzzy world where it's just entertainment. You're building an IP. It can be a game. It can be a TV show. واو پسر خیلی حرفای خوشم میاد. این هیجان انگیز حرف زده. میگه که و قضیه میشه اینجوری که و چون اینا میفهمن که اوکی پس ما میتونیم همون کارهایی که اونجا میکنیم و حالا بیاریم اینتراکتیوش کنیم، مثلا سینما، اونایی تو سینما اون سینما رو بیاریم توی بازی و اینتراکتیوش کنیم، یعنی قابل تعامل بشه، یعنی اون کسی که توشه میتونه بچرخه توی اون محیط و اینا. و خب این دروازه‌های جدیدی چه برای اونا باز، مثلا یعنی یه آدم استوری‌تلر میگه یه استوری‌تلر قدیمی مثلا چه میدونم یه کارگردان بزرگ سینما میگه اوکی من الان میتونم اون تجربه که به نظر خودم فقط میتونستم توی یه فیلم خلقش کنم حالا بیارمش توی دنیای گیم. یا از این ور یه بازی ساز بزرگ چه مثلا یک کسی مثل کوجیما میتونم من با این دنیای ساخت بازی آشنام، میدونم با این انجین چجوری باید کار کنم، میتونم بیارم این تجربه که دنیای گیم میدادم و ببرمش تو سینما. حالا من اینایی که خودم اضافه میکنم برای اینکه شما بفهمید چی دارم میگم. این نگفت کوجیما، حالا بعدا این آقا این کجاش گفت کوجیما، تو چرا ترجمه میکنی کوجیما؟ دارم مثال میزنم. It can be all of these things, and it's going to be a pretty exciting decade. بله دهه خیلی هیجان انگیزی در انتظارمونه. فاکین من دوست دارم زنده باشم. I'm sure some people saw that the showcase that you guys just showed, the demo, and everyone's like, I want to play that game, but we should clarify that's not a game, I don't think, right? It's just a tech demo. یه مطمئنم خیلی از اونایی که اینو دیدن الان میگن خب من می‌خوام این بازی رو بازی کنم. حالا میشه میگه این یه تک دمو بود یا بازی اینا؟ It's a tech demo. Tech demo. No, we feel it's the best way to present, especially something that was built for the Game Developer Conference, is to show something within the context of gameplay. So, and it also means we wanted to improve some animation systems in the engine. So it was much better to actually have a world that you can walk through, play, jump, whatever. Keeps it real. Or unreal in this case. یه تک دمو، ولی ما دیدیم برای این توضیح این چیزایی که می‌خوایم میگیم بهترین کار اینه که واقعا یه چیزی مثل بازی بسازیم، حالا یه بازی 3 دقیقه‌ای بسازیم و اینکه اونا ببینن، اون به خصوص بازی سازا ببینن که آقا توی محیط واقعی ریل چه اتفاقی میفته. البته اینجا با آنریله، ولی آنریل یعنی ببین ریل یعنی واقعی، آنریل یعنی غیر واقعی. ولی میگه اینجا با آنریل ما یه دنیای واقعی خلق کردیم که شما برید توش و به طور اینتراکتیو اون ببینن چی میشه این چیزایی که ما داریم توضیح میدیم. I was going to say it's real gameplay. That's what we like to see is that people can actually play through that. And این آنریل برای ریل گیم پلی و اگه بدن دست کسی میتونه باهاش بازی کنه واقعا. ببین تیکه دارن به مایکروسافت میزنن. And it just دیگه من بهتون قول میدم تا ابد کسی جرئت نمیکنه بگه گیم پلی و اون چیزی که اینا نشون دادن نشون بده. blows me away when you see that final sequence at the flight, and that's the kind of thing that I think we've all been waiting for, is to see that glimpse of where games are going next. So it's really exciting to see how you guys keep pushing the technology to the next level with UE5. And I know it's going to be next year, you say. So we'll see some next gen games this holiday shipping on brand UE 4.25, I think, right? And then next year is when we'll see UE5, is that right? میگه برای لانچ کنسول‌ها فعلا از بازی‌هایی هستن که روی آنریل انجین 425 احتمالاً فاینال فانتزی احتمالاً، ولی برای یک سال آینده یعنی یک سال بعد شروع میشه بازی‌هایی که بیس روی فقط آنریل انجین 5 ساخته شدن. Yeah, that's right. We're planning on having a preview of UE5 available early next year and then shipping the full 5.0 later in the year. Yeah.
میگه ما اول برنامه اینه که سال آینده با لانچ کنسول‌ها یه پریویو ازش نشون بدیم، یا نمیدونم بازی میخوام بدن یا دموی میخوام بدن قابل بازی باشه، و سال بعد یعنی 2022 میشه دیگه. 2022 یک سال بعد از اومدن کنسول‌ها دیگه بازیایی که با Unreal Engine 5 میاد. And I imagine characters will also improve. I know you guys have done a lot of work there with sort of, character technology. We already talked about with Nick, the idea of, streaming more into the environment, no load times, as Tim mentioned. I mean, these are other things that I guess are going to, sort of impact the game experience. But are there other dimensions that you think, the next generation will sort of evolve to with UE5? I mean, I think the character stuff feels like to me another area where we're not quite the same as movies yet in terms of character technology, but I'm sure you guys are pushing on that too. میگه خب شما در رابطه با نورپردازی اینا صحبت کردین، ولی خب کاراکترها و این صورت‌ها، این ویژگی‌های صورت یا هر ویژگی دیگه‌ای به غیر از اینا تو چه ابعاد دیگه Unreal Engine قدرت خودش نشون میده و پیشرفت ایجاد کرده؟ ما رو همین دیگه مثلا اتفاق میگه صدا دیگه. I'm very confident. Oh, sorry, go ahead, Tim. This is just the tip of the iceberg here. We've shown digital humans technology in the past, but Epic and the 3Lateral team that recently joined us are going to be pushing that to entirely new levels, not just in graphics fidelity, but also in productivity for content creators. So that این فقط نوک صخره رو شما نوک یخو دارین می‌بینید، نوک صخره یخی رو دارین می‌بینید. این فقط گرافیک نیست، نسل بعد خیلی چیزهای دیگه بهش اضافه میشه، به خصوص برای کسایی که میخوان محتوا تولید کنن، بازی بسازن یا هر چیزی. خیلی چیزای ویژگی‌هایی هست که خب اونا دیگه مثلا چیزایی که آسان‌تر کرده ساخت بازی رو برای اون محتوا سازها. A developer without a huge budget can build digital humans that are world class. We have a lot of investments going on that you'll hear about over the coming months and over the next year. یه دیولپر معمولی میتونه یه چیزی بسازه که به نظر با استاندارد الان یه چیز جهانی به نظر برسه. و من وقتی اینو میگه، یعنی میگه وقتی میگه یه دیولپر معمولی میتونه یه چیزی بسازه که الان با استاندارد جهانی بالاتر باشه، من پیش خودم میگم مثلا کسی مثل سونی چی کار میتونه بکنه با اون، یعنی یه بازی ساز فول حرفه‌ای چه کار میتونه بکنه با اون چیزی که مثلا حالا الان مثلا دست و بالش بسته بوده، اون موقع چی کار میتونه بکنه. This isn't a big open world demo, but open world technology and enabling worlds without bounds is the key initiative that's uniting all of this. میگه درسته که تو این دمو شما یه دنیای باز میبینید و اینا، ولی هدف ما اینه، یعنی کلید اصلی ما اینه که دنیاهای اوپن ورلد به معنای واقعی چیز باشه، boundless باشه، یعنی محدودیت نداشته باشه. Virtualized geometry is one part of it. خیلی global elimination with Lumen is another part of it. But ultimately this comes together to empower huge streaming seamless environments, and that creates an entirely new direction for games to go. And remember, this is not just a graphics engine, right? It's a full simulation engine. It aims to power every aspect of simulating a realistic environment, including very detailed physics, and vehicles, and collision and destruction, and everything else. I think you'll see a qualitatively different set of games built for the new generation than what we have here. میگه قضیه فقط این نیست که شما فکر کنین گرافیکش مثلا نورپردازیشو بهتر کنیم، تکسچراشو بهتر کنیم، توی چیزهای دیگه هم مثل بزرگ شدن محیط ها، جزئیات محیط ها، فیزیک محیط ها، فیزیک برخورد ها، فیزیک تخریب ها و همه چیز قراره بره تو جهت های مختلف رشدهای بکنه که تا امروز توانش وجود نداشته. این دیتا استریمینگ هی تاکید میکنن، قضیه SSD بهتون میگفتم. And it's going to be very exciting because we don't yet know exactly what they're going to be. و خیلی چیزای ویژگی‌های باز میشه که چشاش لحظه وحشتناک بود، زدن بره جلوتر. خیلی چیزایی میاد که اصلا شاید نمیدونن چه کارهایی میشه باهاش انجام داد. یه سازنده میاد میبینه یه پتانسیل تو اون ویژگی‌های جدید، میبینه یه چیزی میسازه که اصلا تا به حال وجود نداشته. You guys mentioned Fortnite moving to UE5 next year. Like, I mean, how is this going to impact, Fortnite, do you think, in terms of like the game, with UE5? میگه خب حالا شما گفتین که فورتنایت قرار سال دیگه بیاد روی Unreal Engine 5. چه تأثیری روی فورتنایت میذاره این Unreal Engine 5؟ Spoil much, but it's like just technically sort of like. نمیگم چیزی رو اسپویل کنیم، بیشتر تکنیکی از بود تکنیکی بهمون بگید. Enable the game to evolve too. کاری میتونه بکنه که مثلا گیم تغییر بکنه، یعنی فورتنایت بره به یه سطح دیگه، یه کاری بکنه که مثلا الان نمیتونسته بکنه. Well, it puts a vast amount of additional new power in the hands of all of the creators who build Fortnite, both within Epic
and the 100 million or so outside of Epic. It's going to be very interesting to see. الان دارم خواستم بشم فورتنایت بازی کنم، خیلی وقت بازی نکردم، یعنی دقیقاً 2 سال پیش تا الان بازی نکردم. Is a very very small fraction of what the game will be in the future, and it's خیلی تغییرات ایجاد میشه، ولی فورتنایت فقط یه بخش کوچیکی از چیزی که گیمینگ قرار در آینده باشه. To see the Fortnite team evolve it and have all of this new power in their hands. من خیلی هیجان دارم ببینم که تیم فورتنایت با این قدرتی که ما در اختیارشون می‌ذاریم چه کاری میتونن انجام بدن. It's a game, but it also feels like a platform in a way that it's enabling, these other, there's battle royale game, but there's creative, and obviously we've started to see, other experiences with music artists and whatnot around it. So it feels like it is this, this beachhead to sort of a bunch of other content. Is that how you view it? Is sort of this, I mean, people have used the term, sort of metaverse, but is that sort of the longer term vision, is that Fortnite can sort of grow to wherever creators want to take it? هدف اینه که فورتنایت بره به سمت هر چیزی که مثلا سازنده ها هر کاری میخوان باش بکنن، چه میدونم یکی بازیشو توش نشون بده. یعنی مثلا تو فورتنایت برید هم یه دستگاه بازی بزنید، مثلا یه بازی دیگه هم بازی کنید. Ecosystem in which most of the content is not created by the company that operates it, right? And I think if you look at Fortnite today, it's not that, but anything's possible in the future. I think that's a very interesting direction for the whole game business. Every game developer is thinking about this problem of how to not limit their experience by the 10 or 100 or 1,000 people on their development team, but how to uncap the entire world's creativity to enable an entirely new generation of game experiences to be developed in an entirely new way. Yeah, well, I think UE5 obviously shows the high end of the aspiration for everyone to, what they'll eventually be able to maybe make. And yeah, that demo is absolutely stunning. Before we go, I wanted to ask you, like, that demo, how long did it take you guys to build? How many people worked on it? Can you give us a sense of, like, how that came to life? یه قرار اینکه بحثمون رو تمام کنیم، می‌خواستم بدونم که این دمویی که الان ساخته بودین چقدر طول کشید بسازینش، یه بفهمیم که سخت ساختن هم چیزی یا Well, we started thinking about it straight after GDC was when we started thinking about it. We knew Brian's nanite technology was beginning to come online, and but the bulk of the work, I would say, the bulk of the work started from sort of September through to March, and I think the team, اینو سپتامبر بشه شهریور اولش 6-7 ماه اینو ساخته، 4-5 ماه میشه فکر کنم. I peeked over this, but I think it was about 24 people that worked on the project overall, and with a bit of help from our friends at Quixel. If it hadn't been for the Quixel Megascan library, we couldn't be able to populate that world. یه حدود 40-50 نفر روش کار کردن، تقریبا 3 ماه و یه چنین چیزی ساخته بودن. واو پسر، تیمای بزرگ چی کار میتونن بکنن با این؟ Yeah, well, I'm sure everyone looks at that and says, I want to play that game, and I know we're not necessarily going to get it, but it hopefully will inspire a lot of creators around the world about what will be possible, with UE5 and also the next generation system. میدونم خیلی اشاد دوست داشتم بازی رو بازی کنن، ولی مطمئنم که باز چشاش وحشتناک شد. مطمئنم خیلی‌ها اینو به عنوان یه نقطه الهام میبینن که تو بازی خودشون ببینن چه کارهایی میشه کرد با این و تو بازی خودشون استفاده کنن. I'm excited now about what we're going to get to see for the rest of the year for all these next gen games and of course into the future. Thanks as always for joining me, guys. It's great to see the first look at UE5 and hear about where Epic's going. And the future looks quite bright. Thanks, guys. آینده روشنه. آینده اون مزخرفاتی که IGN داره نشون میده نیست. مرسی. آینده روشن‌تر از اون چیزی که فکر کردی. بچه‌ها عالی بود. میدونم الان نمیدونم چقدر الان 1 ساعت، منم وسطش هم استاپ زدم 1 ساعت و 34 دقیقه فکر کنم گذشت، حالا نمیدونم وسطشو کات بزنم یا هر چیزی. ولی ببینید در کمتر از 1 روز حرفایی که تو پادکست گفته بودم، نمیخوام بگم دیدی گفتم، نه دارم میگم یعنی ببین در کمتر از 1 روز صنعت جواب میده به مزخرفاتی که سایتی مثل IGN میگه از نسل بعد انتظار نداشته باشیم. برای چی از نسل بعد انتظار نداشته باشیم وقتی این همه تکنولوژی پیشرفته دارن اعلام میکنن؟ چرا از نسل بعد نباید انتظار بهترین ها رو داشته باشیم که الان اینجا تازه یه به قولن پیک اف میگه پیک اف آیسبرگ، یعنی چی میگن قله کوه یخی رو تازه ما دیدیم. میگم دمش گرم جف کیلی، اصلا من اعصابم ریخته و به هم تو اینجا گفتم یعنی چی؟ یعنی الان اون شرکت‌ها میخوان مسخره بازی در بیارن
فقط سونی اون وسط مثلا هر از اومد یه بازی انحصاری حالا بده که مثلا این کیفیتش خوب باشه، بعد مثلا یوبی سافت و ای ای همین مسخره بازیایی که مایکروسافت دنبالشه و که رو همه چی اجرا بشه، نه یه بازی میسازن اینجوری، بله بعد قابلیت اینو داره که کمش کنن. این یعنی اسمارت دلیوری، یعنی اینکه یه چیز قوی من روی اون کنسولی که رفتم 500 اصلا $600. حالا میدونم این روزا هم یه بحث رفته که آره مایکروسافت درسته بازیاش نسل بعدی نیست، ولی $300 اصلا $100 باشه. من اگه بازی اینجوری روش اجرا نشه نمیخوام اصلا. بازی بعد اینجوری روش اجرا بشه، بازی با این کیفیت اگه روش اجرا نشه من نمیخوام اصلا. و میگم دمش گرم، خیلی هیجان انگیز بود حرفایی که زدن. اون دمو اولیه‌اش هم که میدونم حالا خیلی اصلا تا اینجا اصلا نگاه نکردم، ولی اونایی که دیدین دمتون گرم که این 1 ساعت و نیم با من بودین. برای نسل بعد هیجان زده باشین. امشب نمیدونم ساعت چند قرار گوست آف سوشیما ببینیم، بازی این نسل که خیلی شبیه بازی نسل بعده، ولی خب 7 سال روی این بازی داشتن کار میکردن و صبر ندارم 1 ماه دیگه بازیش کنم، نه اینکه فقط تریلرش رو نگاه کنم، بازیش قراره بکنم 1 ماه دیگه. البته بعد از اینکه لاست آف اس پارت 2 رو بازی کردیم ترکیدیم. به هر حال صنعت گیم هیجان انگیزه، فقط مهم اینه که فنبویزم و اینکه بگیم یه چیزی رو ما دوستش داریم دیگه چیزای خوب دیگه رو بگیم نه اونا بده، نه چیز خوبه میره دنبالش. روزی که مایکروسافت یه چیزی آورد که من خوشم اومد من نرفتم بازیش کنم باشه، تا امروز چیزی نیاورده که من خوشم بیاد. به هر حال تا اون موقع بعد تا یه ویژه برنامه سامر گیم فست دیگه یادتون نره ویدیو رو لایک بزنید، صفحه رو دنبال کنید و اگه دوست داشتین از برنامه حمایت مالی بکنید که بتونم همیشه بهترینا رو براتون بیارم از صنعت گیم. به ریمی ترمین گیم شو هم سر بزنید، هر چقدر دوست داشتین از برنامه حمایت مالی بکنید. مرسی که من بودین تا قسمت بعدی و یه چیز دیگه از همین گیم شو. خدافظ.